نام خداوند و با عرض سلام به برنامه آغاز روز با من مرسل منصوری خوش آمدید. در بخش نخست برنامه مرور داریم بر مهمترین رویدادهای کشور از پایگاه‌های خبری. در نخست صفحه خبری را که به خوانش میگیرم آریانا نیوز است. در آریانا نیوز نوشته شده سرپرست وزارت دفاع ملی که به تازگی از نشست ناتو از بروکسل برگشته میگوید برای بهبود وضعیت امنیتی در شمال افغانستان برنامه حکومت وحدت ملی را به ناتو گزارش داده است. طارق بهرامی سرپرست وزارت دفاع گفت بر علاوه جرمنی 18 مملکت دیگر کشورهای شامل ناتو و کشورهای شامل حمایت قاطع در آنجا حضور داشتند. در آنجا بحث‌های بسیار خوب ارائه شد، از جمله اینکه اردو و پلیس افغانستان را قوت‌های جرمنی در آنجا حمایت بکنند تا امنیت صفحات شمال تامین شود. در همین حال اعضای پیمان ناتو از حکومت افغانستان خواسته که اصلاحات بنیادین را در نهادهای امنیتی به میان بیاورند. آقای بهرامی اضافه کرد آنها تقاضای آنان عبارت از این که دولت افغانستان باید حکومتداری خوب را به مردم عرضه کند. در نهادهای امنیتی باید ریفرم و اصلاحات عملی شود و فساد باید در نهادهای امنیتی و دفاعی ریشه کن شود. ناتو در دومین روز نشستش تعهد کرد که 3000 سرباز تازه نفس برای آموزش و مشوره‌دهی نیروهای امنیتی بفرستد و از هم نیروهای امنیتی افغان را توانمند بسازد. خبر دیگری که از صفحه آریانا نیوز به خوانش میگیرم. رئیس جمهور اشرف غنی در پنجمین نشست دادستان‌های کشور که به هدف تامین عدالت اجتماعی در ارگ ریاست جمهوری برگزار شده بود، هشدار داده که به هیچ کس اجازه مداخله در کار نهادهای عدلی و قضایی را نمی‌دهد. آقای غنی گفت من مداخله نمی‌کنم و هیچ کس را اجازه مداخله در فیصله‌های عدلی و قضایی افغانستان نمی‌دهم. غنی افزود تهدید را با تهدید جواب می‌دهیم. در این حال دادستان کل کشور رسیدگی به حقوق شهروندان و تامین عدالت را در بسیاری از ولسوالی‌های کشور دشوار می‌داند. وی علاوه کرد بالای سرانوال صاحب سر یک برنامه مشترک می نشینیم به خاطر تامین امنیت سرانوال صاحبا خصوصا در ولسوالی ها کار مشترک خواهیم کرد و ببینیم که عملا چگونه می توانیم امنیت سرانوال صاحبان را تامین کنیم. قرار است یافته ها و پیشنهادهای دادستان های کشور در این نشست به رئیس جمهور پیشکش شود تا به آن رسیدگی و برنامه های موثری برای تامین عدالت در کشور برداشته شود. خبر دیگر است که از سایت آریانا نیوز به خوانش میگیرم. دادگاه استئناف یک کارکن امنیت ملی که به آدمربایی و گرفتن $172,000 آمریکایی متهم است به 20 سال حبس تنفیذی و 2 تن دیگر به 15 سال زندان محکوم شدند. رئیس جلسه قضا معراج الدین اظهار داشت جان آقا نام کارمند امنیت ملی با استفاده از امکانات دولتی شخصی را از ساحه وزیر اکبر خان شهر کابل را بوده و از وی $172,000 اخذ کرده بود. در همین حال وکیل مدافع متهمان اتهامات وارده به موکلانشان را رد کرد. بیشتر انتقاد مردم این است که در برخی از رویدادهای جنایی در شهر کابل از امکانات حکومتی استفاده می شود. خبرهای دیگری که به خوانش میگیرم از صفحه خبری رادیو آزادی است. بنیاد انتخابات شفاف افغانستان یا تیفا امکانات و زمان را برای برگزاری انتخابات ریاست جرگه و شوراهای ولسوالی ها اندک و محدود میخواند و میگوید با توجه به این چالش ها آنان باور ندارند که انتخابات در زمان آن برگزار گردد. محمد طیب ایوب زاده رئیس این بنیاد که طرح انتخاباتی را برای کمیسیون مستقل انتخابات میسپرد گفت شماری از مقام‌های بلندپایه نزدیک رئیس جمهور و رئیس اجرایی تلاش می‌ورزند تا مشکلاتی را سر راه انتخابات پدید آورند. با این همه کمیسیون مستقل انتخابات 16 ماه سرطان سال 97 خورشیدی را تاریخ برگزاری انتخابات ریاست جرگه و شوراهای ولسوالی اعلام کرده است. بنیاد انتخابات شفاف افغانستان در طرح انتخاباتیش از کمیسیون مستقل انتخابات خواسته است که انتخابات ریاست جرگه و شوراهای ولسوالی ها به همین تاریخ اما در ماه میزان سال 97 برگزار گردد. کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان میگوید پیش از این حزب اسلامی، حزب حرکت اسلامی، شماری از نهادهای ناظر انتخابات و فعالان مدنی نیز طرحهای انتخاباتیشان را به کمیسیون سپردند که از سوی یک هیئت ویژه این طرحها در حال بررسی و ارزیابی هستند.
امام محمد ولی ماج رئیس دانشگاه این کمیسیون میگوید آنان این طرح را که گویا حکومت برای به بحران کشانیدن انتخابات تلاش کرده باشد احساس نکردند. هرچند ریاست اجرایی تا اکنون در این باره چیزی نگفته است، اما پیشتر گفته است که آنان خواستار برگزاری انتخابات شفاف هستند و این روند در اولویت حکومت قرار دارد. با این همه ریاست جمهوری میگوید رهبران حکومت وحدت ملی هیچ مداخلت در کار این کمیسیون ندارند و برای کسان دیگر نیز اجازه این کار را نمیدهند. دواخان میناپال معاون سخنگوی رئیس جمهور در صحبت با رادیو آزادی میگوید حکومت اراده قوی برای برگزاری انتخابات ولسی جرگه و شوراهای ولسوالی ها دارد. در حالی که پاکستان کار حصارکشی را در امتداد خط دیورند آغاز کرده است، در افغانستان تلاش‌ها برای ایجاد یک موقف واحد و اجماع ملی در خصوص این خط شدت گرفته است. وزارت سرحدات و اقوام قبایل میگوید که پاکستان اسنادی در اختیار ندارد که نشان دهد خط دیورند بر اساس فیصله محکمه و یا مجامع بین المللی یک خط رسمی است. عبدالغفور لیوال معین این وزارت در سمینار تحقیقی زیر نام خط ناپذیرفته شده دیورند برگزار شده بود گفت خط دیورند در حال حاضر به خاطر قابل بحث است که فرصت‌های جدید در منطقه به وجود آمده است. لیوال گفت که پاکستان این خط را حتی در محکمه و ملل متحد به دست آورده نمی‌تواند و باید در برابر آن اجماع ملی تمام مردم افغانستان وجود داشته باشد. این سمینار از سوی تحریک موسوم به لوی افغانستان برگزار شده بود که به باور این تحریک در حال حاضر فرصت‌های جدید در منطقه به میان آمده و برای استفاده از این فرصت آنان نشست‌هایی را در مناطق مختلف برگزار کردند. آقای لیوال با توجه به این فرصت‌ها میگوید که امکانات یک تجزیه دیگر در منطقه وجود دارد و میگوید که بر اساس تقسیم منابع اقتصادی و علاقمندی قدرت‌های تولیدی و صنعتی غربی خطکشی جدید در منطقه به نظر است. به گفته وی هرگاه افغانستان از این فرصت استفاده درست نماید زمان به نفع این کشور حرکت می‌کند. خبر دیگر است که از صفحه خبری آزادی به خوانش می‌گیرم. برای نخستین بار امنیت شمال افغانستان محور بحث یک نشست بزرگ بین المللی بوده است. سرپرست وزارت دفاع افغانستان میگوید که در حاشیه نشست ناتو نشستی به خاطر تامین امنیت شمالی کشور نیز برگزار شده است. طارق بهرامی روز یکشنبه در یک نشست خبری در کابل گفت که این نشست به ابتکار جرمنی صورت گرفته و در آن نماینده‌های 18 کشور اشتراک داشتند. این در حالی است که رئیس جمهور غنی به تازگی در دیدار با شماری از سران قوم ازبک و ترکمن گفته است که برای تامین امنیت شمال پلان‌های امنیتی ویژه روی دست دارند. حدود 4 سال پیش وضعیت امنیتی در ولایت‌های شمال به ویژه شمال شرق وخیم‌تر شد و این مسئله به نگرانی کشورهای آسیای میانه به ویژه روسیه مبدل شد. روسیه بارها وضعیت امنیتی در شمال افغانستان را نگران کننده خوانده و در این اواخر گزارش‌های از حمایت این کشور از طالبان به خاطر دفع این نگرانی‌ها نیز مطرح شد. هرچند مسکو کمک با طالبان را رد کرده، اما چندی پیش رئیس جمهور غنی در یک نشست مردمی گفت که طالبان از کسانی سلاح دریافت می‌کنند که میلیون‌ها افغان را کشتند. شماری از کارشناسان نظامی می‌گویند که نشست امنیتی در جرمنی نمایشی و به خاطر رفع تشویش روسیه بوده است. خبر دیگر است که از صفحه خبری رادیو آزادی به خوانش می‌گیرم. مسئولان ریاست کار امور اجتماعی هرات میگویند در 2 ماه گذشته حدود 1000 کودک افغان از ایران اخراج شدند. عبدالقیوم افغان رئیس این اداره میگوید 70% این کودکان از سرحد اسلام قلعه و متبقیان از ولایت سرحد ولایت نیمروز با ایران به افغانستان فرستاده شدند. آقای افغان به خبرنگاران گفت در میان این تعداد از کودکان یک دختر نیز شامل می باشد. اخراج اجباری این تعداد از کودکان با واکنش برخی از باشندگان هرات روبرو شده است. شماری از باشندگان این ولایت عملکرد حکومت ایران در قبال اطفال افغان مقیم ایران را مخالف با اصول حقوق بشری دانست. این افراد حکومت ایران را متهم به کارهای شاقه بالای اطفال افغان در داخل اردوگاه‌های ایران می‌کنند. نگرانی‌ها از اطفال در معرض خطر در ولایت هرات در حالی مطرح می‌شوند که اخیراً کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان تحقیق را در مورد اطفال کنار جاده به راه انداخته است. مسئولان کمیسیون حقوق بشر در ولایت هرات می‌گویند در حال حاضر حدود 8 تا 10 هزار کودک کنار جاده در ولایت هرات بود و باش دارند که شماری از آنان مصروف کارهای شاق هستند. سید عبدالقادر رحیمی رئیس دفتر حقوق بشر هرات قبلا گفته بود که برخی از این افراد مورد سوء استفاده جنسی قرار می‌گیرند.
حال خبرهایی که به خوانش میگیرم از صفحه خبری BBC است. دیدبان شفافیت افغانستان گزارش تازه‌ای را از وضعیت 3 زندان بزرگ افغانستان در کابل یا زندان پلچرخی، بغلان و وردک منتشر کرده است. این نهاد وضعیت این زندان‌ها را بد و فلاکت‌بار خوانده است. اکرام افضلی رئیس دیدبان شفافیت افغانستان میگوید یافته‌های آنها نشان می‌دهد که ساختمان‌های زندان‌ها با خطر فروریزی و آتش سوزی مواجه است و آب پاک، غذای کافی و تسهیلات دیگر حتی اکسیژن کافی در سلول‌ها وجود ندارد. آقای افضلی فساد و اختلاس در ساخت و ساز این زندان‌ها را عامل اصلی این وضعیت می‌داند و می‌گوید شرکت‌های قراردادی با وجود تعهداتی که داشتند پیش از 1000 مورد لوازم این زندان‌ها را نصب و بخش‌های ساختمانی آنها را تکمیل نکردند. در گزارش به وضعیت بد مدیریت زندان‌ها نیز اشاره شده و گفته شده که از امکانات و تسلیحات کمی که در زندان‌ها وجود دارد استفاده لازم و حفظ و مراقبت صورت نگرفته است. در واکنش به این دریافت‌های دیدبان شفافیت، عبدالحلیم کوهستانی رئیس زندان‌های افغانستان میگوید این گزارش را تایید نمی‌کند و مشکلی از وضعیت زندان‌ها تاکنون به آنها گزارش نشده است، اما زندانیان نیز این گزارش را تایید می‌کنند و از وضعیت بد زندان‌ها شاکی هستند. یکی از زندانیانی که 3 ماه پیش از زندان غزنی رها شده میگوید سلول‌ها برای 7 نفر جای داشت، اما آنها 18 تا 20 نفر در یک سلول نگهداری میکردند. او میگوید غذای ما بسیار بدمزه بود، اصلا دل آدم نمیشد که غذا بخورد. از جمله نظارت و تفتیش مشترک از جریان کار ساختمانی و اولویت دادن به موارد ایمنی مثل نصب زنگ خطر و راه‌های خروج اضطراری وجود نداشت. این نهاد همچنین گفت که برای جلوگیری از تراکم زندانیان حکومت باید بدیل حبس را برای جرایم مشخص در نظر بگیرد و برای حفظ و مراقبت زندان‌ها بودجه لازم در نظر گرفته و افراد مسلکی را استخدام نمایند. نخستین محموله گندم هند از طریق بندر چابهار ایران به افغانستان رسید. این محموله 15,000 تنی بر اساس همکاری‌های استراتژیک این 3 کشور از بندر چابهار به افغانستان انتقال یافت. هدف از این همکاری دور زدن پاکستان، دسترسی هند به بازار افغانستان و آسیای میانه و نزدیک شدن افغانستان به دریای هند خوانده شده است. سفیر هند در افغانستان گفت ما می‌دانیم که همسایه شرقی شما بر حقوق ترانزیت شما گاهگاهی محدودیت‌های وضع می‌کنند که دلیل وجود ندارد که در 2017 چنین محدودیت بدون دلیل بر حق اساسی وضع شود. یکی از دلایل عمده همکاری میان افغانستان، هند و ایران این است که بدون کدام مشکل سیاسی نزدیکترین راه اتصال منطقه را دریابد. خبر دیگر که از صفحه خبری BBC به خوانش میگیرم. زلزله با بزرگی 7.2 بخش‌های وسیع از شمال شرقی عراق و غرب ایران را لرزانده و باعث مرگ 10 تن شده است. آمار اعلام شده کشته شده ها از زمان وقوع زلزله به تدریج در حال افزایش بوده و تازه‌ترین رقم آمار اعلام شده کشته شده ها حکایت از مرگ 129 تن دارد. گفته می شود آمار خسارات و کشته ها به خصوص در قصر شیرین و سرپل ضحاب در استان کرمانشاه بالا شد. نمایندگی سرپل ضحاب گفته است که بعضی از بیماران و پرسنل تنها بیمارستان شهر زیر آوار مدفون شدند. خبرگزاری فارس هم به نقل از مقام‌ها می‌نویسد که تنها بیمارستان سرپل ضحاب به شدت تخریب شده و برق هم ندارد. به گزارش خبرگزاری مهر، معاون استاندار کرمانشاه تعداد کشته شده‌های زلزله در استان کرمانشاه را 129 تن و تعداد مصدومان را به بیش از 300 تن اعلام کرد. ساعتی پیشتر پیرحسین سرپرست اورژانس گفت 100 تن تاکنون در استان کرمانشاه بر اثر زمین لرزه جان باخته. از این تعداد 68 تن در سرپل ضحاب، 30 تن در قصر شیرین و 2 تن در کرمانشاه کشته شدند. مرکز مطالعات زمینشناسی آمریکا میگوید که مرکز زلزله که ساعت دیر وقت شب و وقت محلی روی داد در جنوب شهر حلبچه بوده که عمق زلزله 33.9 کیلومتری از
سطح زمین اعلام شده. به گفته شاهدان مردم در استانهای مرزی با وحشت به خیابان‌ها آمده و برخی ارتباطات مختل شدند. زلزله همچنین باعث وحشت مردم در بغداد شد و خیلی از آنها به خیابان‌ها ریختند. علت آمار بالای کشته شده ها در سرپل ذهاب نزدیکی به کانون زلزله است. دکتر مهدی زارع عضو هیئت علمی پژوهشگاه بین المللی زلزله شناسی و مهندسی زلزله به خبرنگاری اسنا گفته است که این زلزله در ساعت 21:48 شب یکشنبه 21 آبان در 30 کیلومتری شمال شرق سرپل ذهاب و 32 کیلومتری جنوب غرب رخ داده است. این زلزله حدود 150 میلیون تن در ایران و عراق و هر دو پایتخت متضرر کرده است. خبر دیگری که از صفحه BBC به خوانش میگیرم. دو رئیس سابق دستگاه‌های اطلاعاتی آمریکا از موضع‌گیری دونالد ترامپ رئیس جمهور این کشور در مورد مداخله روسیه در انتخابات سال گذشته ریاست جمهوری انتقاد کرده و یکی از آنها حتی آن را خطرناک خوانده است. جان بردن رئیس سابق سیا در یک برنامه شبکه CNN گفت او در مورد این مسئله مستقیما با پوتین رو در رو نمی‌شود و اذعان نمی‌کند که ما می‌دانیم او مسئول است و با این کار راه پوتین را باز می‌کند. جیمز کلاپر مدیر سابق سازمان اطلاعاتی در همین برنامه گفت سخنان رئیس جمهور برای او یک سنگ خطر است. پوتین نسبت به تضعیف سیستم ما، دموکراسی و کل سازوکار کشور ما متحد است. اگر بخواهیم هر اسم دیگری بر آن بگذاریم به نظر من حیرت انگیز است و در واقع برای کشور ما خطرناک است. خبرهای دیگری که به خوانش میگیرم از صفحه آشنا صدای آمریکا است. یک روزنامه آلمان نام بیش از 33,000 تنی را نشر کرده که در راه مهاجرت به کشورهای اروپایی جان باختند. در فهرستی که روزنامه اشپیگل آلمان آن را نشر کرده نام ده‌ها پناهجوی افغان نیز ذکر شده که از سال 1993 تا 29 ماه می 2017 در راه سفر به اروپا هلاک شدند. شماری از پناهجویان از سردی هوا جان باختند و برخی دیگر آنها در آبها غرق شدند. در فهرست 46 صفحه‌ای که از سوی روزنامه اشپیگل نشر شده نام قربانیان، سنشان، کشور اصلیشان، چگونگی هلاک شدن، تاریخ و منابع معلومات ذکر شده است. در شماری از موارد نام قربانیان ذکر نشده است زیرا هویت آنان به صورت دقیق مشخص نگردیده است. در 3 سال گذشته بیش از 1 میلیون پناهجو که بیشتر آنان شهروندان سوری، افغان و عراقی در کشورهای اروپایی درخواست پناهندگی دادند. سرازیر شدن مهاجرین و پناهجویان به کشورهای اروپایی موجب بحران پناهندگی در برخی از کشورهای اروپایی شده است. به خصوص آلمان در سال 2015 میلادی میزبان 1 میلیون مهاجر و پناهجو شد. روزنامه اشپیگل گزارش داده است که وضع محدودیت در مرزهای کشورهای اروپایی در سالهای اخیر موجب شده تا مهاجرین و پناهجویان تلاش کنند تا با قبول خطرات مرگ از مسیرهای قاچاقی خود را به یک از کشورهای اروپایی برسانند. باز هم در صفحه خبری آشنا صدای آمریکا نوشته شده است نماینده ملکی ناتو در افغانستان میگوید که برای حاضر کردن طالبان مسلح به گفتگوهای صلح در کنار فشارهای نظامی به اقدامات سیاسی نیز نیاز است. نماینده ملکی ناتو در افغانستان گفت که افزایش حملات طالبان مسلح نشانه از سراسیمگی این گروه است. نماینده ملکی ناتو در افغانستان در مصاحبه اختصاصی با رادیو آشنا صدای آمریکا گفت که جنگجویان طالب بالاخره متوجه خواهد شد که در جنگ پیروز نمیشن. آقای زیمرمن افزود که باید حکومت افغانستان همیشه آماده باشد تا جنگجویان را که خواستار پیوستن به روند صلح بپذیرند. او گفت تلاش‌ها برای افزایش نظامیان فشار را بر طالبان بیشتر می‌سازد. شماری از طالبان ممکن دیر یا زود درک کنند که آنان در جنگ موفق نمیشوند، بنابراین به صلح آشتی فکر میکنند. نماینده ملکی ناتو در مورد و موضع پاکستان صحبت نکرد اما گفت که وزیران دفاع کشورهای عضو ناتو در برابر پاکستان همصدا اند. او برای ایجاد نرمش در موضع پاکستان گفتگو را با آن کشور مهم خواند. از سوی دیگر وی دلیل افزایش حملات طالبان را در شهرها شکست این گروه در میدان نبرد خواند. او گفت کارشناسان نظامی میگویند که این نشانه سراسیمگی آنان است چون طالبان در میدان نبرد چیزی به دست نیاوردند. آنان استراتژی حملات تروریستی را تغییر دادند که به یقین باز هم مورد هدف قرار خواهد گرفت. خبر بعدی و اخیری که از صفحه خبری آشنا صدای آمریکا به خوانش میگیرم. وزارت دفاع افغانستان با ارزیابی نتایج مثبت
در نشست وزیران دفاع ناتو میگوید که آن کشورها پیام واضح برای پاکستان داشتند. جنرال طارق بهرامی سرپرست وزارت دفاع افغانستان در مورد نشست 2 روزه وزیران دفاع کشورهای عضو ناتو به خبرنگاران معلومات میداد. گفت که در آن وزیران دفاع کشورهای عضو ناتو تصمیم گرفته شد تا فشارها بر کشورهای حامی تروریستان افزایش یابد و افزود در مورد پاکستان یک پیام واضح داشتند که هم از حمایت تروریستان دست بکشد و هم لانه‌های امنی که برای تروریستان فراهم شده آنها را باید نقطه پایان بدهند. و باور سرپرست وزارت دفاع افغانستان اگر پاکستان در این راستا صادقانه عمل نکند با واکنش جدی جامعه جهانی مواجه خواهد شد و صدور دهشت افکاران از سوی خط دیورن به افغانستان و سایر کشورهای منطقه از سوی جامعه جهانی قابل قبول نخواهد بود. جنرال بهرامی ابراز امیدواری کرد که با چنین فشارهای جهانی بر پاکستان افغانستان یک نتیجه مثبت بگیرد و منتظر میزان صداقت اسلام آباد در این زمینه است. اما او تاکید کرد که نهادهای امنیتی افغانستان برای مقابله با دهشت افکاران آمادگی کامل خواهند داشت، چون به گفته وی در 7 ماه گذشته میزان حملات مخالفان مسلح تا مرز و هفته گذشته در بروکسل برگزار شد. در آن نشست تصمیم گرفته شد تا حدود 3,000 سرباز جدید به افغانستان فرستاده شده و چون 13% افغانستان مخالفان مسلح تا مرز افزایش یافته است. هرچند پس از اعلام استراتژی جدید آمریکا فشارها بر پاکستان افزایش یافته است، اما اسلام آباد همواره گفته است که هیچگاهی از تروریسم نه تنها حمایت نکرده بلکه خود متحمل قربانی ها در این بخش شده است. این بخش برنامه در همینجا به پایان رسید. تا لحظات دیگر همکارم در ادامه برنامه آغاز روز با شما خواهد بود. به نام و یاد ایزد مطالعه با عرض سلام به این بخش برنامه آغاز روز با من احمد شعیب صدیقی خوش آمدین. در این بخش میپردازیم در خصوص چگونگی خرید و فروش مواد مخدر در ولایت هرات و همچنان آیا در سطح افزایش یا کاهش شماری از معتادان مواد مخدر در ولایت هرات آیا تفاوت‌های نسبت به گذشته رونما شده یا خیر؟ بانو رحیم جامی عضو مجلس نمایندگان را برای بحث بیشتر با خود در استودیو داریم. بانو جامی سلام بر شما و تشکر از این که در این بحث حضور یافتین. در ابتدا اگر بگویین که وضعیت معتادان در هرات چگونه است؟ سلام و عرض ادب دارم خدمت شما و بیننده‌های تلویزیون ریانات. تشکر میکنم. اگر ما به وضعیت معتادین در مجموع نه تنها به سطح هرات بلکه در سطح افغانستان اگر ما ببینیم روز به روز وضعیت از اینا بسیار حادتر میشه و تعداد معتادین ما میبینیم رو به افزایشه و در ولایت هرات ما بیشترین معتادین ما فکر میکنم که کسانی هم که اینا رد شده از مرز ایران هم که وارد ولایت هرات شده. حالا در این مورد فکر میکنین که برنامه ها چگونه بوده تا کنون به خاطر اینکه از یک سو شبه معالجه این شماره از معتادان مواد مخدر شد و از سوی دیگر همچنان چند پیش گزارش های به نشر رسید که مردم در سطح شهر بیشتر نگران هستند از موجودیت این شماره از معتادان در روی جاده ها. در این موارد برنامه ها فکر میکنین چگونه بوده و پس از این خلاهایی که بوده چگونه باید پر شود؟ من فکر میکنم که در قسمت معتادین یا در قسمت مواد مخدر اصلا در افغانستان برنامه وجود نداره. اگر برنامه وجود نداشت ما میبینیم روز به روز تعداد معتادین در تمام افغانستان، شاید همین قسمی که ما در ولایت هرات صحبت میکنیم امروز اگر ما در ولایت کابل صحبت کنیم، این هم یک موضوع بسیار مهمه که ما میبینیم معتادین در شهر کابل، در پایتخت، در داخل دریای کابل تعداد شاید به هزارها تن برسه جهنم و به هرات هم همین قسم که اینا تعداد معتادین روز به روز افزایش می‌یابد. اینا مثل کسانی هم که یک قسمت از اینا ما به چشم سر میبینیم و قسمت اعظم از اینا که عبارت از فامیلا از اینا که اینا از دیده ها پنهان هم. فرض میکنیم ما یک معتاد دارای 5 نفر اعضای فامیله. وضعیت زندگی یا معیشت یک معتاد وقتی ما در نظر بگیریم میبینیم یک معتاد در یک خانه بسیار خرد و کوچک همراه اطفال خود زندگی میکنه. وقتی او از اون مواد مخدر استفاده میکنه به 3 فامیل از هم اعتیاد پیدا میکنن به مواد مخدر که در این قسمت هیچ توجهی فکر نمیکنم که دولت
کرده باشه در قسمت حالا تاکنون برنامه‌هایی که تطبیق شده و شما از برنامه‌ها آگاهی پیدا کردین، طی تماس‌هایی که با مسئولان زیرب در این زمینه داشتین، چقدر قناعت بخش تمام شده؟ باز هم دوباره برای شما میگم اصلا هیچ قناعتی در قسمت معتادین وجود نداره. من هر سفری که به ولایت هرات میرم از این معکلین ما که رنج میبره بچه‌ها از اینا به مواد مخدر، من اینا رو میبرم به کلینیک های ترک اعتیاد. چندین جوان ما بردم برای از اینا بسیار زحمت کشیدم، 3 ماه اینا تحت تداوی بودم، اما بعد از پس وقتی که اینا ترک اعتیاد کردم و قوشخانه برگشتم، اینا دوباره به اعتیاد رو آوردم. وقتی که من معلومات گرفتم بعد از اینکه اینا ترک اعتیاد میکنن مواد مخدر اول برای از اینا به شکل رایگان داده میشه برای چندین دفعه و پس دوباره اعتیاد رو میارن. بله. حالا مورد دیگری همچنان که در بعضی از گزارش‌هایی که تاکنون تهیه شده میرسونه که شمار از این معتادان بیشتر در کشورهای همسایه افغانستان و مثل ایران معتاد مواد مخدر شدن و دوباره یا برگشتانده شدن از سوی همون کشور و یا همچنان خودشان برگشتن به شماره از ولایت‌ها و مثل هرات. مشخصا در این زمینه بگوین که تازه ترین گزارش‌هایی که شما در دست دارین از این قرار چه است؟ من به سفرهایی که به ایران میکنم یکی از انگیزه‌هایی که من بیشتر به می مراکز ترک اعتیاد سر میزنم اینه که وقتی ما یک معتاد جوان میبرم به مراکز ترک اعتیاد، من میخوایم که ببینم دیگه جوانا چی طریق اینا اعتیاد پیدا کردن. بیشتر از اینا که من صحبت کردم اینا به کشور ایران وقتی که اینا به ایران رفتن به اونجا اینا به اعتیاد رو آوردن و بعداً پس توسط دولت ایران اینا رد مرز شدن که به افغانستان آمدن و بسیار علاقمندی هم دارم بیشتر از اینا که ترک اعتیاد کنم و یگانه خواست از اینا از دولت اینه که زمینی کار برای از اینا مساعد بسازه. اما ما میبینیم باز هم که اصلا زمینی کار در افغانستان برای جوانان مساعد نیست. وقتی جوان مجبور میشه یا فامیلا مجبور میشن به خاطر زندگی خود جوان خود بچه خود روان میکنن به کشور ایران یا کشورهای دیگر، باعث از این میشه که یک جوان با اعتیاد با مواد مخدر پس دوباره برمیگرده به افغانستان. حالا در زمینه کلینیک ها و مراکز درمانی که شما یادآوری کردین که شما خود زمانی که به هرات میرین از نزدیک میبینین این کلینیک ها را، مشخصا اگر در خصوص سهولت ها و امکانات اگر بگوین که این مراکز درمانی تا چه حد سهولت ها و امکانات در اختیار دارن به خاطر معالجه یک معتاد مواد مخدر؟ بسیار سهولت های کمی وجود داره. شما فکر کنید وقتی می که وکیل پارلمان و وقت دست یک معتاد که فامیل از صدها برای من مراجعه میکنه، من اون میبرم مثلا روند چی سبز نام مکملی از یاد رفته، مثل چندین دفعه وقتی که من مراجعه میکنم من نمیتونم یک معتاد به سهولت به داخل از کلینیک جذب شه. آیا او کسی که فامیل معتادی که با هیچ واسطه نداشته باشه او چی رقم میتونه؟ و هر وقت که ما مراجعه میکنیم میگم ما به سر ما کلا پره، ما نمیتونیم تعداد زیادتری از معتادین ما برای ترک اعتیاد جذب کنیم که هیچ سهولتی وجود نداره. و من امیدوارم بازم ما یک کلینیک هم به دوری پیشتر به بسیار به سعی و تلاش کلینیک معتادین در ولسوالی شکیبان چی کردم امر از گرفتم که او هم تعداد زیاد معتادین برای ترک اعتیاد جذب میکنه، اما باز هم به او تعداد زیاد معتادینی که ما داریم و کلینیک های بسیار کمی که از طریق خارجی ها بیشتر از اینا تمویل میشه، بازم تکفو اینقدر معتادین نمیکنه که برای ترک اعتیاد. بله. حالا در این زمینه ها مشخصا پیشنهادات شما تاکنون چه بوده برای مسئولان و برای آنان که مشخصا در راستای درمان معالجه این شماره از معتادان به مواد مخدر کار میکنند؟ در این زمینه ها اگر مشخصا شما طرح‌ها پیشنهادات داشتین چقدر پذیرفته شده و پاسخ مثبت دریافتن؟ پذیرفته که اصلا نشده. راستی برای شما بگم، اما دلیلش در چه بوده؟ دلیل از اینه که من نمیفهمم. من فکر میکنم که دولت افغانستان امروز همه قسمی که در قسمت وزارت دفاع و وزارت داخله و امنیت ملی کار میکنه، بخش اعظمی توجه خور همه قسمی که در این قسمت کار میکنه. امروز ما میبینیم کشورهای همسایه ما از دو طریق میخوایم افغانستان از داخل نابود بسازم. یکی از طریق جنگ هایی که تعمیلی که ما میبینیم که
مسائل جنگ که امروز در افغانستان وجود داره و دیگه از طریق جوانمو که برای اینا معتاد میسازم. پس توجه دولت باید بسیار جدی باشه در قسمت وزارت مواد مخدر. اما متاسفانه ما یک وزارت به نام وزارت مواد مخدر در لیست وزارت ها داریم، اما در عملکرد صفر. اگر یک وزارت بسیار آگاه، بیدار، با پشتیبانی بسیار قوی دولت ما می داشتیم، امروز وضعیت معتادین ما نه تنها در ولایت هرات بلکه در شهر کابل، من حیران میمانم که آیا یک ضمیر بیداری در افغانستان، در کابل از می کسانی که در رأس امور قرار دارم وجود داره. وقتی وضعیت معتادین ما در داخل دریای کابل، در زیر پل سوخته، در کوت سنگی اینا رو میبینم، وزارت مواد مخدر من نمیفهم با این طول و عرض، با این امکاناتی که خارجی ها به دسترس از قرار میدم، این چی کارهایی میکنه. حالا در خصوص خرید و فروش مواد مخدر، هرچند که گفته میشه که در زمینه پرچون فروشی مواد مخدر بیشتر از مردم ولایت هرات نگرانی میکنند، در این مورد اگر بگوین که تا چه حد بگونی آزاد به فروش میرسن؟ شما بفهمید که ولایت هرات یک ولایت مرزیه. وقتی که او هم با ایران هم مرزه و هم با ترکمنستان، وقتی محموله های بسیار بزرگ از هلمند، قندهار، زابل و این ولایات داخل شهر هرات میشه برای به خاطر ترانزیت، پس از اینا چیزی برای کسانی که عرضه به خاطر تقاضای ما میبینیم که تعداد زیاد معتادین اما در ولایت هرات داریم که اینا رد مرز شدن از تمام ولایت افغانستان هم. که اینا نتونستن به خاطر همو کرایی موتر خور اینا خور برسانن به خانه ها، اینا همه به ولایت هرات جایگزین شدن. پس از اینا یک چیزی به اندازه تقاضای معتادین ولایت هرات، یک بخش از اینا که کار برای قاچاق برام آسان تر میسازه. قسمت از عملی که به خارج میره و قسمت کم از این برای کسانی که در ولایت هرات معتادن، برای از اینا بسیار به آسانی و سهولت عرضه میشه. یکی از چیزهایی که من خودی امرای قماندان صاحب امنیه ولایت هرات صحبت کردم، من یکی از خانم‌ها خودی می صحبت کرد، گفت که در یکی از زیارت‌های ولایت هرات به نام سلطان آقا تعداد زیادی معتادین به اونجا وجود داره. بله. گفت یک نفر بسیار آزادانه میای برای معتادین مواد مخدر میده و اسم از اون هم گفت. وقتی شما فکر کنیم همه نام ها از اینا مشخصه، آدرس از اینا مشخصه و هیچ اقدامی برای گرفتاری از اینا نمیشه. حالا شما چه برداشت میکنین؟ دلیلی که باز هم پیگیری نمیشه این افراد تا حدی که شما گفتین که حتی نامشان مشخص است و میشناسنشان نهادها، پس چرا اقدام صورت نمیگیره؟ دلیل این عدم پیگیری در این زمینه را در چه یافتین؟ برداشت خودتون چی بوده؟ ما شما امروز میبینیم که مافیا تمام بدن مردم دولت افغانستانه و مردم افغانستان حتی گرفته. وقتی مافیا از صدر تا آخر ریشه داشته باشه، پس اقدام هم اگر صورت نمیگیره به همین خاطره. اونا کسایی دارن که پشتیبانی از اینا دست به اعمال میذارن. حالا فکر میکنین که چگونه باید جلوگیری شود؟ از یک سو وزارت مبارزه علیه مواد مخدر بیشتر تاکید میکنه به خاطر کاهش و محو این پدیده در کشور و از سوی دیگر تا حد شما فرمودین که به گونه آزادانه این گونه به فروش میرسه مواد مخدر در سطح شهر هرات. مشخصا برنامه ها چگونه باید باشه تا جلو خرید و فروش مواد مخدر به وجه در شهر هرات گرفته شود؟ اگر شما میگیم که وزارت مواد مخدر تاکید میکنه، تاکید به معنی از اینه که او یک وقتی تاکید مفید واقع میشه که او هدفی که داره او به کرسی بشونه و وقتی که هدف ما مبارزه با مواد مخدر باشه. یعنی فکر میکنین که تا کنون هدف مشخص تعیین شده؟ اصلا نشده به افغانستان. من هیچی فکر نمی کنم هیچ کاری کرده باشه وزارت مواد مخدر. راستی بری شما بگم اگر وزارت مواد مخدر یک وزارت فعال می بود که میتونست یک کار عملی صورت بگیره در وزارت مواد مخدر، امروز تعداد ما شما میبینیم، باز هم به دوباره تکرار میکنم، اگر ما هزارها جوان در سطح شهر هرات ولایت کابل ما میبینیم، اما هزارها و میلیون ها در داخل خانه ها فامیلا از اینا اولادا از اینا که اینا به مواد مخدر معتاد شدن، اینا پوشیده از چشم مردم که ما نمیبینیم. پس هیچ گام عملی صورت نگرفته.
در زمینه نگرانی مردم اگر بگوین که مردم در ولایت هرات تا چه حد نگران هستند و چقدر در خصوص این موارد بیشتر شکایت دارند؟ تمام مردم ولایت هرات بسیار سخت نگرانم از وضعیتی که امروز در ولایت هرات ما میبینیم. هزارها جوان باز هم اینو در سطح شهر به جمع کردن آشغال پلاستیک و بوتل های آب معدنی اینا مصرفن. خب اینا اگر مواد مخدر نرسه اینا شاید دست به هر جنایتی هم بزنن که ما شاهد هزارها واقعی بسیار دلخراش بودیم که از طریق معتدین در ولایت هرات صورت گرفته. و آرزویم باز هم برای شما میگم که گام های بسیار عملیه که باید دولت در این قسمت برداره و یک قسمت اعظمی هم متوجه شما رسانه ها میشه که رسانه ها از طریق آگاهی دادن به مردم نقش بسیار عمده و اساسی شما میتونیم ایفا کنیم. وقتی یک رسانه از طریق رسانه ها شما وضعیت یک جوان تحصیل کرده، یک جوان معتاد و مسائل بعدی از که او گریبانگیر از میشه شما به آگاهی بدیم به مردم، شاید مردم جامعه بیدار شه. و یک قسمت دیگه وزارت حج اوقاف هم این وزارت هم یک نقش کلیدی در قسمت مواد مخدر و اعتیاد معتادین داره که آگاهی به از طریق مساجد و تکیه خانه ها. اگر ما میبینیم که امروز ستاره افغان به ولایت هرات میره جلوگیری میشه از برگزاری ستاره افغان. خب این کار که اگر آخوند صاحبا میکنم این کار میگم حرام. آیا در اسلام جایگاه مواد مخدر داره به نام حلال؟ ما امروز مسائل اساسی که بنیاد یک خانواده تشکیل میده و یا بنیاد یک خانواده از ریشه نابود میسازه، ما به اون نمیپردازیم. یعنی فکر میکنین این شماری از افراد موارد اساسی که شما فرمودین یعنی بگونی فراموش کردن؟ من فکر میکنم دنیا معتدین و افغانستان فراموش کرده و خود دولت افغانستان هم که 100% فراموش کرده. اگر فراموش نمیکرد امروز ما نمیرسیدیم به رازی که امروز ما و شما صحبت میکنیم. حالا شما با شماری از معتادان زمانی که سفرهایی می داشته باشین به ولایت هرات همچنان میبینین و از وضعیتشان میبینین زمانی که در مراکز درمانی بستری می باشن. در خصوص فامیل های این شماری از معتادان اگر بگوین دقیقاً فامیل های این معتادان که نزد شما مراجعه میکنن در این مراکز درمانی و یا در بعضی مواقع با شما دیدارهایی می داشته باشن، خواستای این فامیل ها چه است و تا چه حد نگران هستند از اینکه یک عضو یا چندین عضو فامیل و خانواده ایشان معتاد با مواد مخدر است؟ من باز هم برای شما تکرار میگم که تمام فامیل ها در سطح ولایت، فامیل هایی که یک بچه از اینا به اعتیاد روی آورده بسیار سخت نگرانم و بسیار یک ضربه جدی روحی خوردم. وقتی من با معتادین به کلینیک معتادها سر زدم اینا یک کمپاین گفتم امیدوارم بتونم این حیث یکی از وکیلا شاید از ما گپی بشنوم، گرچه هم فکر نمیکنم موثر واقع شه. من گفتم در اشتباه ماندن اشتباه هر کس میکنه. پیغمبر که پیغمبر بود حضرت آدم اشتباه کرد، نان گندم خداوند گفت نخور، خورد و از بهشت برآمد. و اگر شما هم اگر اشتباه کردیم این به معنی از اینیه که شما بهترین کسایی که افغانستان زندگی میکنیم شما اشتباه کردیم، اما به اشتباه موندن بسیار کار غلطیه. هم از اینو سخت علاقه‌مندی دارم که ترک اعتیاد کنم، اما این که ما نمیتونیم یا دولت نمیتونه برای از اینا یک سمت و سوی درست بده که اینا وقتی یک جون ترک اعتیاد میکنه بعد از باید به مراکز مشاوره دهی مدت زیادی باشه برای از این کار پیدا شه که این مصرفیت پیدا کنه تا زمینه به پس دوباره به دامان اعتیاد رو نیاره که این چیزها در افغانستان وجود نداره. حالا در خصوص زمینه سازی و مهیا ساختن فرصت ها برای این شماره از معتادان تا ترک کنند مواد مخدر و برگردن به یک زندگی عادیشان، هرچند که یکی از گزینه ها را شما فرمودین که همان ایجاد زمینه های کاری باید برشان باشن، اما از نکات اول اگر آغاز بکنین مشخصا پیشنهادات شما در یک بسته پیشنهادی چی میتونه باشه که فرصت ها و زمینه ها برای یک معتاد با مواد مخدر در کشور چگونه باید آماده باشه؟ پیشنهاد برای دولت اینه که اول تعداد کلینیک معتادین بسیار زیاد بسازه. قوانین جرمی که کسی مواد مخدر بسیار شدید بسازه. حتی قوانین افغانستان هم از قوانین ایران بسیار سخت‌تر بسازه که حکم اعدام حتمی به سر تمام کسانی که
دست به یه عمل میزنم حکم اعدام صادر شه که دیگه از خرید و فروش مواد مخدر جلوگیری شه و دیگه برای این قشر بسیار فراموش شده جوانایی که اینا آینده ساز افغانستان میشم اگر برای از اینا توجه شه، اینا برای از اینا باز هم مراکز درمانی زیادتر بشه، برای از اینا مشوره دهید شه، زمینه کار مساعد شه که دیگه اینا دوباره به احتیاط رو نیارم و دیگه آخوند صاحبای ما اونا توجه بسیار جدی کنم از طریق تبلیغاتی که دارم. آیا مواد مخدر در اسلام جایگاهی داره یا نه؟ از طریق از اینا به مردم آگاهی دشه که همه قسمه که دیگه چیزا حلال و حرام میفهمونم به مردم، این حرام بودن نظیرم به مردم بفهمونم. تشکر. و در اخیر اگر یک جنبندی بکنین بحث را گذاشته از افراد پرنفوذ که در جامعه میتونن که حرفاشان بیشتر تاثیرگذار باشه مثل علمای دینی در این زمینه اگر بیشتر صحبت‌های داشته باشن به خاطر اینکه سرانجام کاهش پیدا بکنه یا سرانجام محو شود پدیده مواد مخدر در کشور، برنامه‌ها از چه قرار باشه؟ مثل اینکه اعضای شورای ولایتی وکلا در مجلس نمایندگان و همه اشخاص پرنفوذ و آنانی که بیشتر حرفاشون تاثیرگذار میباشه در یک جامعه چگونه باید وظایفشان در این زمینه ادا بکنن؟ این که در مجموع یک کمپاین سرتاسری باید مشترکاً وجود داشته باشه و از طریق وزارت معارف و رسانه ها میتونه نقش کلیدی باز هم اینا میتونم داشته باشم که وقتی شاگردا به سر لین چی بچه‌ها چی دخترها وقتی جمع بشن به مکاتب برای از اینا بسیار مضرات مواد مخدر فهمانده شه یا از طریق فیلم ها و بعضی چیزهایی که ضروره که اینا آگاهی داده شن به شاگردان مکتب آگاهی داده شه که ما بتونیم از این پدیدهشون نجات بیابیم. سپاسگزارم از حضورتان بانو رحیم جامی، عضو مجلس نمایندگان. تشکر. با عرض سلام مجدد، خوش آمدین. در ادامه برنامه آغاز روز میپردازیم در خصوص چگونگی مبارزه با فساد اداری در کشور. این که تاکنون تعهدات و برنامه‌هایی که مشخصاً از سوی نهادهای مربوط به مبارزه با فساد اداری و به ویژه از سوی رهبران حکومت وحدت ملی تعهداتی که ارائه شده به خاطر مبارزه با فساد اداری چقدر اثرگذار بوده و چقدر این شماری از تعهدات و وعده ها تانستند که عملی شود و تاکنون مشخصاً چالش ها و مشکلات که صد راه مبارزه با فساد اداری در کشور تلقی میشه در چی است؟ برای بحث بیشتر در همه این موارد آقای محمد حسن حقیار آگاه امور سیاسی را با خود در استودیو داریم. آقای حقیار سلام بر شما و بسیار خوش آمدین. در ابتدا اگر بگوین که واقعا چگونگی مبارزه با فساد اداری در کشور تاکنون چقدر موفق بوده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من تاسو ته دعوت مرا کړ. ګوري په افغانستان په داسې شرایطو کې ده چې هر ورځ پکې جنګ او جګړې دي، هر ورځ پکې ناامني ده، هر ورځ پکې غیر مترقبه پیښې دي او په دغه شرایطو کې چې په هیواد کې جنګ او جګړې وي، هر ورځ وژنې وي، ترور وي، انفجار وي، ناامني وي، نو په دغه شرایطو کې د مبارزې سره د کامیاب د فساد سره د کامیاب مبارزې توقع تر یو حده پورې بې ځایه ده. هر هیواد چې په دغه شرایطو کې وي د نړۍ تاریخ ثابته کړې ده، تنها افغانستان هر هیواد چې په دغه شرایطو کې وي په هغې کې به فساد هر اړخیز فساد به پکې وي، خو په ځینو مواردو کې دا فساد کم وي، په ځینو کې ډېر وي، په ځینو کې عمدي وي او په ځینو کې د شرایطو محصوم وي. په افغانستان کې بهرني ځواکونه دي، په افغانستان کې د ډېر واک او ځواک د پردیانو سره ده، نو هغوی هم د اجازه نه ورکوي چې فساد د پاک شي، اداره د پاک شي، حق د حقدار ته ورسیږي، روابط د نه وي، ضوابط د وي، قانون د وي، مقررات د وي، ځکه چې په دغه شرایطو کې د هغوی ګټه هم ده.
دا تنه افغانان نه دي چې په فساد کې ګډ دي بهرنیان تر افغانانو سوچند ډېر په فساد کې ګډ دي زه نه غواړم چې حکومت ته برئه کړم زه نه غواړم چې دوی ته برئت ورکړم دوی واقعا مقصر دي ډېر مقصر دي خو په دې تقصیر کې تنه دوی نه دي په دې تقصیر کې شرایط ظروف په دې تقصیر کې بهرني ځواکونه په دې تقصیر کې نړیواله جامعه غون په دې تقصیر کې شریک دي په تاسو ګورئ سیګار راپورونه تاسو اورئ د سیګار په راپورونو کې راځي چې په افغانستان سره چې کومه مرستې کیږي د دې مرستو ډیره برخه په خپله امریکایان USAID د هغوی ملاتړ کوونکي مؤسسې د هغوی پر مربوط ارګانونه حتی د هغوی مهم اشخاص بیرته د دې مرستو په حیف میان کې د دې مرستو په چورو تانګند کې هغوی هم کړي دي او هغوی چې افغانانو ته کومه پروژې ورکوي دا هم د رشوت په مقابل کې ورکوي بیا د نه په حکومت کې هم واقعا یوه قوي اراده داسې اراده چې د حساب وړ اراده وي د فساد سره د مبارزې لپاره نشته. حالا تاکنون مشخصا کارکردها و عملکردهای حکومت وحدت ملی در راستای مبارزه با فساد چگونه بوده؟ هرچند که در این حدود 3 سال از عمر حکومت وحدت ملی همان تعهداتی که ظاهرا قوی بوده از سوی حکومت ارائه شده و همان ایجاد مرکز ویژه عدلی و قضایی مبارزه با فساد، فکر میکنین که این همه عملکردها و کارکردهایی که صورت گرفته چقدر تونسته موثریت داشته باشه؟ د نوي حکومت پر اتک سره داسې فکر کېده چې ډاکټر اشرف غني د فساد په ضد مبارزې ته جدي قاطع ده موږ چې د خبرې اورېدې څومره چې د سره موږ په تماس کې وو او د شخصیت نه زموږ تعریف او پیژندنه وه هغه دا وه چې دی به په افغانستان کې د فساد په ضد باندې قوي ګام پورته کړي جدي ګامونه به پورته کړي او داسې فکر مو کوو چې دا سړی په امریکا کې تربیه شوی دی په امریکا کې کار کړی دی او امریکا یو داسې هیواد ده چې تر حده پورې فساد پکې نشته امریکا داسې هیواد ده چې قانون پکې حاکم ده ضوابط پکې دي نو موږ فکر کوو چې دی به په هماغه جدیت سره وي دې ځای کې چې د هغې خبرې موږ اورېدې ځینې نمونې موږ سره وي موږ فکر کوو چې دی به واقعا ډېر جدي وي خو د بعد مرغه واک ته د راتګ سره په دې کې ډېر زیات تغییر رامنځته شو غیر مترقبه تغییر باور کوه دا تغییر زما دپاره بیخي حیرانونکی دی ځکه چې ما چې د خبرې اورېدې د سر ناستم د دې ځینې کړنې مې اورېدې او اوس په ډېر مواردو کې د دې چشمپوشي په ډېر مواردو کې په ښکاره فساد باندې د صبر او شکیبایي دا ما دپاره د حیرانتیا وړ ده خو وړاندې مې چورته اشاره وکړه کوم هېواد کې چې جنګ و جګړې وي هره ورځ اردو پولیس حکومتي منصوبین په دې باندې مصروف وي چې څنګه د دښمن ته ماتې ورکړي اله ورځ پر دا زیری کېږي چې دا منطقه ونیوه شوه سبا دې ځای سقوط وکړ نو د دوی ډېر فکر چې وي دا نظامي ډګر ته وي هغه کسان چې د حکومت په راس کې وي ډېر مصروف وي په ځانګړې توګه زه د اشرف غني په پاکۍ باندې شک نه کوم د افغان په توګه د مسلمان په توګه د واقعیت بین شخص په توګه د داسې شخص په توګه چې همیشه مې د حق یاري کړې ده زه به په دې زه د منم چې اشرف غني پخپله شخصا پاک ده دی به د دې دپاره د دې ته سترګې نه پټي چې په قراردادونو کې په د امکاناتو نه دی خو د هېواد د جمهور رئیس په چوکۍ ناست ده چې دی به فساد وکړو شخصي استفادې به وکړي د ده کورنۍ اقتصاد هم ښه ده څومره چې زه پېژنم د ده کورنۍ اقتصاد ښه ده به کورنۍ دوم بچیان د هغه هم هرې وعدې کړې ده د چا په نفقه په غاړه نشته ده ډېر مصرف نه لري یو د امریکا په پوهنتونونو نه معاش ورته راځي دې ته په خپله مریض ده په خپله ده ماته اعتراف کړی ده په کراته ماته ویل چې هغه څه د 2% معده پاتې ده د چا چې 2% معده پاتې هغه بیا څه دپاره چورو غارت وکړي خو د ده په حکومت کې د شک پرته ډېر زیات مفسدین شته د مفسدین پخوا هم اوس هم شته د بده مرغه د دې مفسدینو په ضد باندې کوم رغند او کوم قاطع ګام پورته نه کړ نمیشي ګامونه شوي دي څو ورځې وړاندې هم
تاسو کته چې د حکومت یو دوه جنرالان او دوه امنیه قماندانان دوی د محاکمې میز ته راکشتل خو دوی نه دا پوښتنه ونه شوه چې ته هغه وزیر چې د تا سره و هغه وزیر چې ستا راپورونه امضا کړي دي هغه وزیر چې تا فساد کړی دی او تا په هغې باندې مصرف تېر کړی دی د هغې نه هم پوښتنه نه کېږي او دا اوس تاسې پرون د کورنۍ چارو د وزارت اعتراف واورېده چې وایي چې هغه شرکت چې دوی ورسره د 28 عنایاتو یا که د 28 ارګانونو د عیاشۍ قرارداد کړی دی هغه ناکام او کار نه دی کړی ښه چې نه دی کړی نو په دې کې خو څومره وخت تېر شو تا اردو ستا پولیس دا به چرګان درویزه او ګدایي کوي په غور کې تاسو په خبرونو کې اورده په غور کې ښځینه پولیس وایي چې موږ دومره مجبور شوي چې د همسایګانو د کورونو نه ګدایي کوو ډوډۍ غواړو ورنه او ته په کابل کې ناست یې په زدهزري 15 کوریدورونو کې ګرځې ایر کنډیشن او مرکز ګرمي هر څه دفاعان دي د همدې افکارو د همدې اردو د برکته د همدې منصوبینو د برکته که هغوی د طالبانو مخه ونه نیسي که هغوی د حکومت نور مخالفینو مخه ونه نیسي خو ته په سبا بیا یا به په کوماب کې یا به په تاشکند کې یا به په انقره کې یا به په مشهد کې یا به په نورو ځایونو کې هغوی به چرګان ګدایي کوي او ته به دې ځای کې په ارګا برګه کې ژوند کې خو هغه شرکت د دوه نیم کال کې تا پوښتنه ونه کړه د شرکت نه چې تا یې عاشه سمه رسېږي کمان کوی شی نه شي کوی پیسې خو په وخت باندې غواړې چې پیسې په وخت باندې غواړې تاسو څومره کار کړی ده د دې معنا دا ده چې په دې فساد کې د هغوی شریکان دي ورسره نو بناء د اشرف غني پاکي دا په هغه وخت چې نظام په فساد کې کړي چرګ په فساد کې کړي وي د ده د پاکي او د ده دغه سیاسي تقوا د ده د برائت سبب کېدی نشي. حالا در خصوص کمک های کشورهای حامی افغانستان اگر بیشتر صحبت داشته باشیم همانا در کنفرانس هایی که اخیراً برگزار شد و در گذشته ها همچنان برگزار شده بود کشورهای حامی افغانستان و جامعه جهانی مشخصاً از افغانستان خواستار آوردن اصلاحات مبارزه با فساد شد و شمار از کمک های این کشورها همچنان مشروط به افغانستان شد تا زمانی که اگر مبارزه جدی صورت نگیره کمک ها ادامه پیدا نخواهد کرد. اخیراً در بروکسل در خصوص نشست وزرای دفاع کشورهای عضو ناتو همچنان طوری که خود سرپرست وزارت دفاع ملی یادآوری کرد که بیشتر کشورها از افغانستان خواستار این بودند تا باید اصلاحات رونما شود در اداره های افغانستان و مبارزه جدی با فساد صورت بگیره. واقعا این تعهداتی که از سوی حکومت افغانستان ارائه میشه به کشورهای بیرونی به خاطر آوردن اصلاحات و مبارزه با فساد تا چند سال دیگه نیاز است تا کارهای صورت بگیره، راهکارهایی وجود داشته باشه تا باشه این تعهدات جامع عمل بپوشه. خب همانطور که سابق به شما گفتم نه تنها افغانها حتی خود خارجی ها آنهایی که به افغانها کمک میکنن خودشان در فساد اغشته هستند. شما راپورهای سیگار میشنوی در راپورهای سیگار با وضاحت گفته میشه که اکثر کمک هایی که به افغانان صورت میگیره از طرف خود خارجی ها حیف میان میشه. اگر واقعا جامعه جهانی به خصوص کشورهایی که در قضای افغانستان دخیل هستند به حکومت افغانستان کمک میکنن و از حکومت افغانستان میخواهند که در راستای فساد مبارزه کنن خودشان کسایی را که در افغانستان فساد کردن و ادوای میکشور هستند خودشان ابی خود کجا محاکمه کردن چقدرش به محاکمه کشانیده چند تاش محبوس کرده چند تاش به افغانا معرفی کرده که نی دزدای ما هستن دزدای بزرگ هستن ما دزدای بزرگ محاکمه میکنیم شما دزدای خودتان محاکمه کنیم. ما خود دیدیم شنیدیم به این معنی که خودشان نمیخواهند که واقعا ارادی قوی داشته باشند و حرف دومی که یه باید ما بپذیریم که وجود نیروهای خارجی این یک نیاز نسبت به ما یک نیاز بزرگ خود کشورهای خارجی است و نه خودشان در افغانستان منافع دارن خودشان میخواهند که در افغانستان وجود سیاسی داشته باشند حضور فیزیکی داشته باشند و وقتی که وجود خودشان در افغانستان بودن خودشان ضرورتشان است بعد حکومت افغانستان هم به همه کاستی ها و کمی هایی که داره حکومت افغانستان نیاز اوناست
وقتی که حکومت افغانستان نیازی و ناست و در افغانستان باید یک اراده داشته باشه و یک اراده ضعیف یک حکومت ضعیف باشه، یک حکومت باید باشه که از تمام شعارهای اونا، تمام خواسته های اونا دفاع کنه، از اونا طرفداری کنه. وجود همینطور یک حکومت نیازی امریکایی است و اگر امریکایی و جامعه جهانی ایران خوب درک میکنه که اگر حکومت افغانستان نباشه اونا در افغانستان کار کردن نمیتونن و حضور خود دوام دادن نمیتونن. بنابراین این حکومت باید نگاه کنن. این حکومت اگر هر چقدر ضعیف باشه باید نگاهش کنن، باید به این حکومت کمک کنن. وقتی که نه به حکومت افغانستان فرصت میده یا دینا میخواه که راجع به فساد مبارزه کنه، این حرف نو نیست. ما از کم از 12 سال به طرف هم در حکومت کرزی، در شروع حکومت کرزی تا امروز از جامعه جهانی میشنیم که به حکومت افغانستان اخطار میده، از دینا به شدت میخواه که راجع به فساد کمک کنه و بینا میگه که اگر شما کمک نکنید، اگر شما در راجع به فساد مبارزه نکنید ما کمکای خود قطع میکنیم. اما میبینیم که هیچ وقت کمکای خود قطع نکرده. امروز میگن فردا میگن اینا حکومت میترسانه اما کمک خود قطع نمیکنه، به خاطر که اگر کمک خود قطع کنه حکومت سقوط میکنه و اگر حکومت سقوط کنه سقوط حکومت به معنای سقوط امریکا، شکست حتمی امریکا، شکست جامعه جهانی و شکست افغانستان است. بنابراین اینا حکومت اختر میتد اما کار قاطیر یا اقدام قاطیر به ضد حکومت کردن میتونن. حالا در خصوص این اگر صحبت داشته باشین، هرچند که مشخصا از برنامه ها و بعضی راهکارهای طی سخنرانی هایشان رهبران حکومت وحدت ملی و مقام ها در خصوص که مبارزه با فساد اداری بیشتر کار میکنن، یک چنین برنامه هایی را ارائه میکنن، ولی آنچه شما برداشت کردین و قابل درک است برایتان تا چه حد هدف تعیین شده به خاطر مبارزه با فساد اداری و یا فکر میکنین که هدف وجود نداشته و تنها در حد یک شعار باقی مانده؟ ما فکر میکنم که حکومت تا یک اندازه میخواهد، اما هر کسی میخواهد که قانون به دیگران تطبیق شود. هیچ کس نمیخواهد که تطبیق سرجان خودش تطبیق شود، که قانون سرجان خودش تطبیق شود. اگر زای وزیر است، اگر از رئیس جمهور گرفته تا یک رئیس کسی که شعار میده که جنگ فساد اداری گرفته شود، قانون تطبیق شود، این به دیگران میخواهد، به خود نه. ما میبینیم که امی وزرا که از طرف رئیس جمهور یا از طرف رئیس اجرایی معرفی شدن، اینا در فساد دست دارن. جنرالایی که از امی حکومت تعیین شده اونا در فساد دست دارن. رؤسا و مردم دیگی هیچ وقت نشده که یک کسی به طور مثال مربوط به تیم اجرایی باشه و محاکمه شود و رئیس اجرایی سر سکوت کنه، یا کسی که از تیم دادرغنی معرفی شده این محاکمه شود یک شخصیت بارز و این سر سکوت کنه. سکوت اینا به این معنی است که هیچ کسی نمیخواهد که سرگروه خودش، سرفرد خودش، سر کسی که وابسته خودش از قانون تطبیق شود. همه به دیگران میخواهد و فقط به زبان، فقط به نمایش، فقط به این خاطر که خود یک روی جامعه جهانی تبرئه کرده باشه یا به خاطر که در بین مردم تا یک اندازه متصویر خود خوبی کرده باشه. در غیر دخ ما میبینیم امی حکومت دست به فساد داره. از کدام کره دیگه، از مریخ کس دیگه نمیده که فساد کرده. امی افغانستان از طرف نمی مردم انتخاب شدن، چرا محاکمش نمیکنن؟ آیا وقتی که حکومت به این اندازه نتوان باشه باز یا نتوانی خود اعتراف کنه، اگر به نتوانی خود اعتراف نمیکنه باید اقدام کنه. نه اینا به نتوانی خود اعتراف میکنن و نه اقدام کرده میتونن. ما بچه میبینیم اینجا کسایی که ضعیف باشن سرشان قانون تطبیق میشه، کسایی که بزرگ باشن اونا گپ مردم یک جنگ را انداختن که مایی ضعیف گرفته میشه و مایی بزرگ جنگ چی میکنه میشه گفانه. به این معنی که اینجا یک بام و ده هوا است و تا وقتی که یک بام و ده هوا باشه، قاطعیت نباشه، قانون به همه یکسان تطبیق نشود و رئیس اجرایی، خود رئیس جمهور، جامعه جهانی با یک توافق
تصمیم قاطع نگیره فکر میکنم و معتقد هستم که در افغانستان نوری فساد گرفته نمیشه. بله، حالا در کنار این مسائلی که شما فرمودین، مشخصا چالش ها مشکلاتی که اکنون سد راه مبارزه با فساد اداری در کشور واقع شده کدام هاست؟ په تکرار بیا وایم چې په افغانستان کې د نړیوالو نظامی حضور په افغانستان کې د نړیوالو غصبهنه او افغانانو ته واک نه سپارل دا مهمې اندېښنې دي. ترڅنګ په افغانستان کې دغه دوه سره حکومت د واک ویش او سمتي تنظیمي او ژبني تمایلات د حکومت په رأس کې په مهمه چوکۍ باندې هغه اشخاصو تقرر چې هغوی د افغانستان سره ژمنتیا نه لري، کفایت او تخصص نه لري، هغوی افغانستان هغوی ځان افغانان نه ګڼي او په دې فکر کې دي چې دا نظام به نن سقوط کوي یا به سبا سقوط کوي. دوی په جیب کې یا د امریکا یا د کاناډا یا د نورو هیوادونو پاسپورټونه دي، د هغوی اتباع دي. په دې فکر کې دي چې تر څو پورې چې په افغانستان کې ستا ژوند ممکن و، پیسې د غونډوی شو کوئ چې ونه شو زه ترې دغه یو بیګ دی د ډالرو د ډکه ترې تخته. نو چې تر څو پورې په افغانستان کې جنګ وي، چې جنګ خاتمه ورته کړ شي، بهرنیان رخصت نشي، په واقعا قانون تطبیق نشي او په خپل افغانان د یو سیاسي شعور نه برخمن نشي، د حکومت په ضد اقدام ونه کړي او د عربو د پسرمۍ غوندې یو عمومي قیام ونه کړي. د په دې باوري چې په افغانستان کې فساد نه ختمېدونکی ده، په ځانګړې توګه په داسې وخت کې چې هره ورځ د فساد په ضد نوې ادارې جوړېږي، خو دا نوې ادارې په خپله د فساد په یوه نوې اداره باندې تبدیلېږي. حالا در کنار این مسئله که شما یادآوری کردین، اختلاف نظرها و اختلاف دیدگاه ها در بحث موارد در داخل خود حکومت، زدوبندهای داخلی در حکومت چقدر باعث افزایش فساد اداری در ادارات دیگر حکومتی و دولتی تاکنون شده؟ طبیعی خبره ده چې په حکومت کې کورني زدوبندونه، جګړې، د یو بل سره اختلافات د دې باعث ګرځي چې د دې موقع نه هغه کسان چې مغرض دي هغوی ترې استفاده وکړي. هغه کسان چې د هغوی سره د فساد په ضد د فساد په ضد د مبارزې یو څه فکر شته، هغوی مصرفېږي، په نورو ځایونو کې مصرفېږي، فکر مصرفېږي، بدن مصرفېږي، دوی دپاره زمینه برابرېږي. او سره د دې چې بیا هم وایم چې په دې حکومت کې پاک کسان استثناءات دي، استثناء د عام نه دي، استثناء د عامه نه ده. اکثریت چې دي په فساد باندې ککړ دي، اکثریت چې دي تاسو وګورئ په افغانستان پارلمان مقننه قوه ده. په دې مقننه قوه کې د رئیس معاون ترمنځ څه تېر نه شو، حتی رئیس په دې باندې اعتراف کوي چې ما 15 میلیونه افغانۍ چې هغه رسنیو ته راووتې ما د غیر قانوني اخیستې دي. غیر قانوني څه معنی؟ خو هر فساد غیر قانوني وي، هر غصب غیر قانوني وي، هغه د نه چا بندي کړ، نه چا محاکمه کړ او اوس د به پیسې بیرته راوړم زه. آیا دا برائت کیدای شي؟ د همدارنګه د شورا په معاون باندې اتهامات، د دارالانشا په رئیس باندې اتهامات چې ما په باور باندې د دارالانشا رئیس د دې دواړو د په ښکار کېدو قرباني شو. نو فکر وکړه چې کوم وخت چې په مقننه قوه کې دی د فساد غږونه پورته کېږي، په همدا اوس تاسې د قندهار د امنیه قماندان خبرې واورېدې، هغه میاشت یو نیمه وړاندې وویل چې د طالبانو مشر ملا هیبت الله چې هلمند ته راغلی و، نو هغه خپلو قماندانانو ته امر وکړ چې تاسې نظامي تجهیزات چې خریداري کوئ دننه په افغانستان کې خریداري کوئ، په کابل کې خریداري کوئ. د چا نه خریداري کوئ؟ د افغانستان د حکومت نه، د افغانستان د حکومت د جنرالانو نه، د دوی د وزیرانو نه. نو د دې نه نور څرګند اعتراف څه شی کېدای شي چې د افغانستان حکومتي منصوبین په طالبانو باندې تجهیزات خرڅوي، کلاشینکوف، داشکي، پیکاګانې، هوانونه د دې ځای نشي. او د افغانستان د اردو د یو عسکر سرنوشت دی چې بجاره چې په بادغیس غور کې د عسکرو نه د کورونو نه دروازه او ګدایي کوي. نو دغسې نظام باندې به سړی څنګه زړه وتړي، د به څنګه د افغانانو د خوښې نظام وګڼي. او په دغسې شرایطو کې چې
جمهور رئیس هر څه خبرېږي او باید ځان خبر کړي د هنګمندۍ په هنګمند کې په غور کې د افغانستان په نورو سیمو کې په حتی په دې نورستان کې په دې کونړ کې ته د تېره ونې واورېده چې د عسکرو چغې به چرګند اسمان ته وختې ویل چې موږ حتی د غرو د پاڼو د ونو پاڼې خورو خو څوک ورته اقدام نه شي کوی سره د دې چې د دوی پیسې راوځي د دوی عاشه راوځي د دوی پیسې راوځي خو پیسې د په جیبونو کې اچول کېږي جمهور رئیس نه وزیر دفاع محاکمه کړ نه مدیر سیز محاکمه کړ نه هغه امنیت قومندان راوسته چې د افغانانو په مخ کې محاکمه کړې د یو عاشه د مجازات باندې محکوم کړي وي او طالبان د په کابل کې خریداري کوي د نظامي تجهیزات کې خریداري کیږي نو د دې نه د فساد انتها نور چیرته کېدای شي. تشکر. سپاسگزارم از حضورتان آقای محمد حسن حقیار آگاه امور سیاسی. تشکر از شما. خوش باشید. از شما همچنان سپاسگزارم که تا کنون همراهیمون کردید. بعد از وقفه کوتاه برنامه آغاز روز ادامه دارد. سلام خدمت شما بیننده های عزیز آریانا نیوز. به این قسمت از برنامه آغاز روز از استودیوی هرات خوش آمدید. در برنامه کنونی جناب آقای احمد شفیق بهروزیان فعال مدنی در هرات با خود داریم که نخست حضور شما خیر مقدم میگم. جناب آقای بهروزیان تشکر از شما. من هم خدمت شما و بینندگان محترم سلام عرض میکنم و امیدوار هستم برنامه خوب و صحبت‌های مفیدی با هم داشته باشیم. بسیار ممنون از شما. بس از اینجا آغاز بکنیم که چندین کارمند اداره شهرداری هرات پس از برکناری و بازداشت آقای فرهاد نیایی شهردار پیشین به دادستانی جلب شدن و برخی اونها بازداشت شدن. اما در این میان چند کارمند مطابق اسنادی که در اختیار آریانا نیوز قرار گرفته اینا کشور ترک کردن و حکومت هم نتونسته اینا رو بازداشت بکنه. اگر وضع به همین گونه باشه که کارمندان حکومتی در فساد دست داشته باشن و خیلی راحت کشور رو ترک بکنن و حکومت نتونه اونا رو بازداشت بکنه، این ادعای مبارزه با فساد و مبارزه جدی علیه فساد که اداره محلی هرات داره به کجا خواهد رسید؟ اگر در یک دید کلانتر بخوایم موضوع فساد در افغانستان بررسی بکنیم می‌بینیم که فساد در تمام ادارات افغانستان و حتی در تمام لایه‌های اجتماعی افغانستان وجود داره، ولی مقدار و نوع از اون میتونه کم و زیاد یا متفاوت باشه. ولی ادارات مثل شارولی که شما فرمودین یا گمرکات، اینها اداراتی هستند که در اونجا فساد بسیار زیاد هست، چون حجم پول و فرصت برای فساد بیشتر هست و مراجعین نیاز دارن که کار خود انجام بدن و مجبور میشن که بالاخره با کارمندان اون بخش به شکل غیرقانونی با هم به توافق برسن. متاسفانه در طول سالیان گذشته افراد زیادی به فساد متهم شدند. اون کسانی که قدرتمند بودند یا به مقامات بلند رتبه سیاسی ارتباط داشتند، یک نوع معافیت یا مسئولیت داشتند و هیچ وقت مورد تعقیب عدلی و قضایی قرار نگرفتند. حتی بسیاری از رهبران بزرگ که در سطح ملی مطرح هستند، اینها در اشکال مختلف فساد کردند. مثلا پول برق خود نپرداختند و یک نوع زورگویی یا یک نوع فساد هست، سوء استفاده از موقف است. و یا در قتل افراد دست داشتند، در فسادهای مالی، در قراردادهای غیرقانونی و بسیار مثال دیگه، ولی هیچ کس از اونها پرسان نکرده تا به حال و حتی اونها حضور هم دارن در داخل کشور. کسان دیگه هم هستن اونطور که شما فرمودین، مثل بعضی از کارکنان شارولی هرات که اینا افرادی هستن که چندان قدرت سیاسی بزرگ نداشتن، مسئولیت خاص نداشتن مثل دیگران. به همون خاطر برای اینا دوسیه تشکیل شد، به سالنوالی رفتن و قرار شد که محاکمه بشن، ولی افراد به سرمایه زیادی در طول مدت جمع کرده بودن برای خود و بالاخره فرار برقرار ترجیح دادن و حالا در خارج از کشور راحت زندگی میکنن. متاسفانه حکومت افغانستان در بخش مبارزه با فساد برعکس شعارهای زیادی که داده و ادارات موازی زیادی که جور کرده چندان موفق نبوده. افراد زیاد فاسد همین حالا در داخل کشور زندگی میکنن، هیچ کس اونها رو مورد تعقیب قرار نمیده. افرادی هم هستن که از کشور فرار کردن. حتی یکی از شاروالهای قبلی هرات هم دوسیه بسیار کلانی از فساد داره و فعلا در خارج از کشور راحت زندگی میکنه، در فیسبوک در تماس هست با مردم، ولی خب حکومت افغانستان نتوانسته از طریق پلیس اینترپل یا با اشکال دیگه او تحت تعقیب قرار بده و او بازداشت کنه. بنابراین من فکر میکنم اگر روال به همین شکل پیش بره، افراد متخلف ترسی نخواهند داشت، خیلی راحت وارد فساد میشن و سرمایه بزرگ از سرمایه‌های ملی اختلاس میکنن و در صورتی که فشار به اونها وارد بشه خیلی راحت کشور ترک میکنن. حالا مطابق این اسنادی که در اختیار آریانا نیوز قرار گرفته، در بخش از این سندها آمده که این کارمندان که همکنون از کشور فرار کردن، حالا بر گفته برخی از منابع تا کشور ایران، ترکیه و تا آلمان اینها رفتن، هم یکنون
در اونجا حضور دارند. اینا از جمله کسانی بودند که در فساد گسترده و اختلاس میلیون ها افغانی پول به گونه شبکه‌ای و به گونه هماهنگ با خود فرهاد نیاش شهردار پیشین هرات دست داشتند و یا این اسناد مطابق به یافته‌های هیئت ریاست جمهوری که به هرات آمده بود برای بررسی عملکرد شهرداری هرات در زمان فرهاد نیاش، اگر چنین افرادی که مشخص بشه حالا بر بنیاد یافته‌های هیئت که در فساد دست داشتن، در اختلاس میلیون ها افغانی پول شهرداری و پول مردم دست داشتن، اینها رو حکومت نتونه بازداشت کنه. خیلی راحت پول اختلاس کنن، به خارج بر خود جایداد تهیه کنن و از کشور فرار بکنن. یک تشویق نمیشن سایر کارمندای دیگه که بگن حالا ما هم دست به فساد میزنیم، میلیون ها افغانی پول اختلاس میکنیم، پول خود به خارج انتقال بدیم، اگر قرار بود از ما پاسپورت و پرسانی هم باشه خب خیلی راحت کشور ترک میکنیم. من کاملا با شما موافق هستم و اگر ما بیایم سابقه شاروالی هرات در یکی دو دهه اخیر بررسی بکنیم، من اولین شاروالی که حداقل من در زمان تحصیل و زندگی خود در هرات به یاد دارم آقای مجددی بودن که اونها هم بالاخره دوسیه هایی داشتن و بعضی مشکلاتی داشتن، ولی بر اساس روابط سیاسی که با کابل داشتن توانستن خود از زیر بار مسئولیت محکمه و نهادهای عدلی و قضایی بالاخره خطا بدن و کار از اونها به محبس و محکمه نکشید و همون روابط سیاسی و روابط قومی باعث شد که اونها از مسئولیت هایی که متوجه اونها بود بالاخره بتونن نجات پیدا کنن. بعد از اونها جناب آقای ترکیر داریم که اونها میگن یک دوسیه بسیار کلان دارن به عنوان شاروال هرات که در فسادهای بسیار مختلف از جمله غصب اراضی دخیل بودن. اونها فعلا در خارج از کشور راحت زندگی میکنن، تماس دارن، ولی حکومت افغانستان هیچ نوع اراده جدی برای دستگیری اونها یا پیگیری دوسیه اونها نداشته و نداره. و از طرف بعد از اونها باز مثلا آقای نیایش داشتیم، اون تنها کسی بود که در طول سالها بالاخره وقت دوسیه بر علیه او تشکیل شد دستگیر شد، ولی بسیار از افراد باور ندارن که واقعا اون محاکمه از او کاملا عادلانه باشه و تمام سرمایه‌ای که او از مردم هرات اختلاس کرده دوباره بتونن از او پس بگیرن و برگرده، چون همونطور که شما گفتین بسیار قسمت زیاد از این سرمایه رو به خارج از کشور انتقال دادن، جایداد خریدن و حکومت افغانستان تا به حال چندان اراده جدی یا توانایی نشان نداده که بتونه دوباره این سرمایه‌های دزدی شده از اونها پس بگیره و به مردم دوباره بر بگردانه. و به همون خاطر کارمندان زیردست اونها هم وقتی میبینن که رئیس از اونها یا رئیس اداره یا کسی که در رأس قرار داره بسیار به آسانی فساد میکنه، اختلاس میکنه، سرمایه های نامشروع را جمع میکنه و هیچ کس از او پرسان نمیکنه و در نهایت همین است که فرار میکنه یا از روابط سیاسی و قومی استفاده میکنه برای تبرئه خود، خب اونها هم تشویق میشن مسلماً که اونها هم بیان این کارو بکنن، حال در یک مقیاس خردتر. و در مورد آقای نیایش همونطور که شما گفتین و چیزهایی که ما هم شنیدین، یک تیم بزرگ بودن به شکل شبکه‌ای با هم دیگه هماهنگی داشتن و در بسیار از موارد مثل قراردادهایی که داده شده به مردم، فروش جایدادهای ملی یا اجاره دادن املاک شاروالی و یا در قراردادها و بسیار مسائل دیگه اینها فساد گسترده داشتن، ولی متاسفانه حکومت با اینکه کاملا در بخش انتخاب شاروالی یعنی در انتخاب آقای نیایش خود رئیس جمهور مستقیما دخالت داشت و انتخاب خود از او بود، متاسفانه در بخش پیگیری موضوع آنقدر جدیت به خرج ندادن و او مسئولیتی که متوجه اونها بود و تصمیم اشتباه اونها بود متاسفانه او مسئولیت را قبول نکردن و اراده جدی برای پیگیری دوسیه نشان ندادن. تا به حال تنها چیزی که ما شنیدیم این است که آقای نیایش دستگیر شده، ولی که واقعا آیا از اوی سرمایه رو میتونن پس بگیرن یا چه موردی هست این تا به حال هیچ نوع اخبار طالب حکومت هیچ نوع شفافیت پاسخدهی برای مردم نداشته و همین نشان میده که متاسفانه فساد در این کشور بسیار آسان انجام میشه، بسیار آسان میشه از زیر بار مسئولیت فرار کرد و چندان اراده جدی هم برای پیگیری یا جبران خسارت وجود نداره. این بحث پس گرفتن پول مردم و اختلاس‌های میلیون افغانی که شده بسیار نکته مهم است. شما اشاره کردین در بسیاری از موارد ما حتی نمونه شما گفتین کسانی که در فساد و اختلاس دست داشتن حتی محاکمه و بازداشت هم نمیشن. در بسیار به ندرت اگر پیگیری بشه قضیهشون بازداشت میشن یا چند مدت بازداشت هستن و کسی پی نمیگیره که سرنوشت شخص چی شد. در این میان میلیون ها افغانی پولی که اختلاس شده، جایدادهای بسیار فراوانی که خریداری شده، حالا به اسم شخص نه بر مبنای گزارش‌های کسب بر بسیاری از املاک و جایدادها به اسم عقرب و نزدیکان او هستند. خود سرنوشت اینها چی میشه؟ جایداد خب معلوم از پول مردم و از میلیون ها افغانی پولی که
از شهرداری اختلاس شده خریداری شده. چرا حکومت در این مدت اراده کافی نداشته که وقتی که یک نفر جایدادش از او پس بگیره، جایدادی که با پول اختلاس خریداری شده، فکر نمی‌کنید این باعث بشه که دیگر کارمندان، دیگر فساد پیشگانی که در فساد دست دارن اونا این ترس در روزشان ایجاد بشه اگر ما فردا جایداد بگیریم حکومت همین اراده داره که از ما پس بگیره؟ چرا چنین کار حکومت انجام نداد؟ متاسفانه حکومت افغانستان همواره شعار مبارزه با فساد را سر داده و ادارات مختلفی هم که حتی بعضی از اونها موازی هم هست در این بخش ایجاد کرده، ولی در واقع وقتی عملکرد اونها رو می‌بینیم از رده‌های بالا گرفته تا رده‌های پایین همه فقط می‌خواهند که فساد یا مبارزه با فساد و پیگیری دوسیه‌های فساد بر سر دیگران تطبیق شه، ولی خود اونها به نحو درگیر این برنامه هستند. به اون خاطر وقتی خود شخص درگیر فساد هست، حالا این فساد انواع مختلف داره، بنابراین شاید آنقدر جایی نداشته باشه که اراده جدی از خود نشان بده برای پیگیری دیگران، چون باز با هم رقابت‌های سیاسی دارن و همدیگر افشا میکنن. در حال حاضر در خود سیستم حکومتی هم به شکل بسیار واضح و مشخص من فکر میکنم فساد وجود داره. حالا فساد فقط این نیست که یک پولی به عنوان رشوت بگیرن، هر جایی که پولی به ناحق گرفته بشه و در برابر از او خدماتی داده نشه و شفافیت و پاسخگویی وجود نداشته باشه، اون فساد میتونیم ما عنوان بکنیم. مثلا چند مورد خدمت شما عرض میکنم. در بلهای برقی که از طرف برشنا چاپ میشد قبلا 10 افغانی بود پول قرطاسیه و چاپ، حالا شده 15 افغانی. پولهای دیگه به عناوین دیگه گرفته میشه ولی هیچ کسی پیگیری نمیکنه که این پول چرا قدر زیاد است و این برای هزاران هزار مشترک مبلغ بسیار زیادی میشه در هر ماه یا هر دوره، این پول کجا میره؟ هیچ کس پرسان نمیکنه. پولی که 10% از کردیت موبایل مردم گرفته میشه و این طرح رئیس جمهور بود، این میلیون ها دلار میشه، این پول کجا رفته؟ صرف چه موضوعی شده؟ هیچ شفافیت و پاسخدهی وجود نداره. بابت پاسپورتی که ما مردم پول میدیم 500 افغانی هر نفر اضافه‌تر پول میده که این پاسپورت توسط اداره پست به دم خانه از او تحویل بشه، اما تا به حال حتی یک پاسپورت شما در افغانستان شاید سراغ نداشته باشین که اداره پست برده باشه دم خانه تحویل داده باشه، ولی 500 افغانی را از هر نفر گرفتن. خب تمام اینها به نظر من فساد هست. وقتی که شما پولی را از مردم میگیرین وعده میکنین و در برابر هیچ خدماتی نمیدین و هیچ شفافیت و پاسخگویی هم نیست و معلوم نیست این سرمایه کجا رفته، به جیب کسی رفت، آیا واقعا برای مردم صادقانه مصرف شد، چیکار شد، این مشخص نیست. اینا همه به نظر من مظاهر فساد هست و از اونجایی که خود حکومت در تمام اینها سهم داره، دخیل هست، بنابراین خود از او علاقمند فساد هست، شریک فساد هست و به همین خاطر اراده جدی هم وجود نداره که با فساد پیشگان دیگه که اونها هم جزئی از بدنه حکومت بودن، مثلا شاروال توسط خود رئیس جمهور انتخاب شد، بنابراین دیگه حالا چه توقعی ما داشته باشیم؟ کسی که توسط خود رئیس جمهور انتخاب شده از بدنه حکومت هست و خود نظام هم نظامی هست که در بسیار از موارد در فساد سهم داره، بنابراین اراده می فکر میکنم در اونها وجود نداره، وگرنه اگر خواسته باشن پلیس اینترپل افغانستان با اونها رابطه بسیار قوی داره، میتونه افغان‌هایی که در اینجا جرم میکنن و فرار میکنن به خارج از کشور حتی در کشورهای دیگه هم مورد تعقیب قرار بده، اونها رو دستگیر کنه و دوباره برگردن به اینجا محکمه بشن. ولی متاسفانه در این بخش بسیار عملکرد ضعیفی داشته حکومت افغانستان. یک مسئله دیگه هم که در این اسناد مشخص شده که گزارش‌های پیش از این هم وجود داشت، بحث فساد تیمی و شبکه‌ای است. در خود این اسناد آمده که این چند نفر که فرار کردن از کشور و به نحو علاوه دادستانی حاضر نشدن که پاسخگو باشن، در تیمی بودن که به گونه مشخص از طرف شهردار پیشین هرات ایجاد شده بوده و این تیم متهم هستند که میلیون ها افغانی را اختلاس کردن، چون بیشتر موارد فساد به گونه فردی نیست که حالا یک نفر بتونه به تنهایی خود یا رئیس اداره یا معاون یا یک کارمند ارشد به تنهایی بتونه مقدار هنگفت پول را اختلاس بکنه. این فسادی که صورت گرفته و اختلاس پول میلیون ها افغانی پولی که صورت گرفته در همین اسناد هم آمده که به گونه یک تیم مشخص اینا تشکیل شده بوده در شهرداری و به گونه شبکه‌ای اینها دست به فساد می‌زدن و میلیون ها افغانی پول اختلاس کردن. این فساد شبکه‌ای و تیمی چقدر میتونه نگران کننده باشه در اداره‌های حکومتی و چقدر حکومت باید با این مسئله اراده داشته باشه تا تیم‌های مشخصی که در اداره‌ها ایجاد شده و اینا دست به فساد میزنن اینا متلاشی بشن. من فکر می‌کنم این مسئله از حالا نیست، مسئله است که از سالیان پیش این کار، این روش یا این رویکرد شروع شده. ما در تمام بخش‌های اداری در افغانستان، چی در سکتور حکومتی، چی در سکتور خصوصی، چی در بخش‌های امنیتی و سایر امور، ما جای پا یا رد پای مافیا رو می‌بینیم. مافیا به این معنا که شبکه‌ای تشکیل میشه از افراد که با نیات سو و به قصد فرصت طلبی و سودجویی میان برخلاف قانون عمل میکنن. حالا شما اگر ببینیم در بسیاری از موارد در افغانستان پست های دولتی توسط یک شبکه‌ای از افراد خرید فروش میشه.
خب خود از او هم یک شبکه مافیایی محسوب میشه. در بعض از موارد در واردات و صادرات کالا، در گمرکات، در مسائل تجارتی می‌بینیم مافیایی وجود داره، از کابل شروع تا ولایات و بین خود تجار، بین افراد مختلف این شبکه جریان داره، با هم دیگه هماهنگی میکنن و باز متضرر اصلی مردم هستند. در بخش ادارات دولتی هم به همین شکل، در یک اداره وقتی که یک شخص بخواد فساد کنه مسلما در طی مراحل اسناد زود مشخص میشه توسط همکاران از او و اگه اونها شریک نباشن بسیار زود افشا میشه و بالاخره شخص دستگیر میشه. اما زمانی که شبکه‌ای از افراد در یک اداره همگی با هم تبانی میکنن، ساخت و پاخت میکنن و بالاخره به شکل شبکه‌ای در فساد شریک میشن، او وقت هیچ کس دیگه اطلاع پیدا نمیکنه، همه با هم همکاری میکنن، همدیگر حمایت میکنن و پوشش میدن تا بالاخره اون پروسه غیر عادلانه یا غیر قانونی بی سر صدا بالاخره تکمیل بشه و منفعت از اون بین خود به شکل بالاخره تقسیم میکنن که متاسفانه در شاروالی هرات هم همین بوده و جای ناراحتی بسیار زیاد اینجا هست که پولی یا بودجه‌ای که در شاروالی هرات هست پولی نیست که ما بگیم حالا از کمک خارجی آماده بوده یا از کدام منبع دیگه، پولی است که فرد مردم هرات تحت نام صفایی خانه یا تحت نام پول تکس مالی جواز کسبی که داشتن یا بالاخره به عناوین مختلف از جیب خود، از گلوی زن و بچه خود زدن ایره آوردن به شاروالی دادن تا در برابر او یک خدماتی برای شهر بده، مثلا سرکار جور کنه، پارکار جور کنه یا دیگه مسائل. ولی متاسفانه این سرمایه‌ای که از جیب مردم شهر جمع شده بوده این دزدی کردن که حالا اگه از نظر شرعی ببینیم به نظر من کاملا یک پول حرام هست و از نظر قانونی هم کاملا یک کار غیر قانونی هست. ولی متاسفانه اونطور که شما گفتین این شبکه بسیار با آسانی پول اختلاس کردن، قسمت زیادی از پول به خارج انتقال دادن، در همینجا جایدادهای خریدن و تنها امیدواری که فعلا وجود داره این هست که شاروال جدید هرات جناب آقای قتالیک آمدن، اونها وعده جدی برای مبارزه با فساد دادن و تغییر و تبدیل‌های در بخش پرسونل یا رده‌های بالای شاروالی ما مشاهده کردیم در یکی دو هفته گذشته و از طرف دیگه بسیاری از قراردادهایی که منعقد شده و فعلا جریان داشته اونها رو معطل کردن و قرار شد دوباره بازبینی کنن. امیدوار هستیم وعده‌هایی که کردن و این پروسه‌ای که شروع کردن واقعا با جدیت و اراده قوی ان شاءالله پیش بره و موفقانه باشه تا بتونن حداقل جلوی بعضی از ضرر و زیان‌هایی که برای مردم هرات وارد شده بگیرن و حداقل درس عبرت بشه برای دیگران هم، همونطور که شما گفتین که در آینده حداقل بترسن که اگر ما فسادی بکنیم میان دوباره جلوی ما رو میگیرن، قرارداد پس میگیرن یا فسخ میکنن یا جایداد از ما پس میگیرن که حداقل در آینده کسی مرتکب چنین جرایمی نشه. و بحث پیگیری قضیه از طریق انترپول چندین بار که ما به مسئولان حکومتی در مورد همین مسئله فساد در شهرداری و کارمندانی که از کشور فرار کردن مراجعه کردیم، اونها وعده دادن که از طریق انترپول ما پیگیری میکنیم، اما تا کنون ما کمتر موارد دیدیم که یک نفر شده حکومت بیا معرفی بکنه بگین شخصا ما از فلان کشور از طریق انترپول خواستیم، به انترپول به افغانستان تحویل داد ولی قرار محاکمه بشه یا بازداشت شده یا مسئلهش پیگیری بشه. خود ما تا کنون خیلی کم به این مورد برخوردیم. چرا حکومت افغانستان در این زمینه اونقدر جدی نیست؟ شما در صحبت‌های خود اشاره داشتین که یکی از مسئولان پیشین حکومتی هرات با یک پرونده بسیار بزرگ فساد مکنون در دادگاه داره، خب در کشورهای خارجی به گونه بسیار آزادانه در شبکه‌های اجتماعی فعالیت میکنه و بسیار مشخص است که این آدم کجا است و مکانش حتی مشخص است، اما حکومت برای گرفتاری و بازداشتش چرا اقدام نمیکنه؟ یک اصطلاحی هست که یک از دانشمندان و نویسندگان بزرگ گفته بود قانون مثل تار عنکبوت است، این کلاش که یک تار میتنه حشرات بسیار ضعیف در او بند میمانن و خورده میشن، گرفتار میشن، اما حشرات یا حیوانات قوی‌تر او رو میتونن از بین ببرن و پاره کنن و تیر شون از بین از او رو به قانون تشبیه کرده بود. در افغانستان هم قانون فقط برای افراد ضعیف است، برای بسیاری کسانی که در رأس حکومت هستند همین حالا مرتکب بسیاری از تخلفات و جرایم شدن، از کشتار انسان‌ها گرفته تا تخلف در قراردادها، تا اینکه پول برق خود ندادن، تا غصب اراضی ملی و بسیاری از جرایم دیگه، اونها هیچ وقت مورد تعقیب عدلی و قضایی قرار نگرفتن و نمیگیرن. ولی کسانی که در رده‌های پایین‌تر باشن، هرچی پایین‌تر باشه زودتر مورد تعقیب قرار میگیره. این نشان میده که قوه قضاییه افغانستان و ادارات عدلی و قضایی آنقدر هنوز جایگاه و قدرت کافی رو ندارن
و یا استقلالیت کافی را ندارن تا بتوانند هر کسی که تخلف کرد او را مورد پیگرد قرار بدن. فقط زور از اونها به کسانی میرسه که در رده‌های پایین باشن. شما مثلا اگر به محبس هرات مراجعه کنین، شاید کسی که اگه یک سکل دزدی کرده باشه یا کسی که رفته یک دکان دزدی کرده باشه، یک دکان یا جرم از او شاید به یک لقبخوانی نرسه، او بندی شده و حبس آماده سر از او، جریمه آماده، بسیار مراحل مختلف قانون سر از او کامل تطبیق شده. اما کسی که مثل یک شاروال یا یک والی یا یک وزیر یا یک وکیل باشه، میبینیم که در اونجا یک مسئولیت عجیب و غیر قانونی و بسیار جادویی داره که هیچ کس او رو نمیتونه مورد پیگرد قرار بده. نمونه بسیار واضح و شرم‌آور از او چیزی بود که در پارلمان افغانستان چند روز قبل اتفاق افتاد که یکی از اعضای بلند رتبه پارلمان افغانستان قرار بود به سارنوالی معرفی بشه به خاطر تخلفات و جرایمی که داشت و فسادی که کرده بود. اعضای پارلمان دور هم جمع شدن، بین هم دیگر رأی گیری کردن که ما رو به سارنوالی معرفی نکنیم. باز بین خود بالاخره توافق کردن و این به سارنوالی معرفی نشه. خب این به این معنا هست که اگر تو عضو پارلمان بودی، وزیر بودی، وکیل بودی، یک شخص قدرتمند بودی، هر جرم و فساد خواستی بکن و تو شخص سارنوالی معرفی نمیکنن. اما اگر یک فرد عادی جامعه بودی، زورتون نمیرسید، کدام موقف سیاسی و بالا نداشتی، نیروی نظامی با خود نداشتی، او وقت قانون سر تو تطبیق میشه. این چیزی است که ما در افغانستان هم در پارلمان هم در سایر افراد و شخصیت‌های متنفذ و قدرتمند افغانستان می‌بینیم و این بسیار ناامید کننده است برای مردم، چون یک تبعیض بسیار بزرگ نشان میده که واقعا رنجاور است و این باعث میشه اعتماد مردم روز به روز از حکومت کمتر بشه و فاصله مردم و حکومت بیشتر بشه. دقیقاً همین موردی که شما اشاره کردین، چند پیش گزارش نشر شد که یک پلیس ترافیک به اتهام دریافت 100 افغانی رشوت بازداشت شد، محاکمه شد و راهی زندان شد. وقتی حکومت با 100 افغانی رشوت موضوع رو پیگیری میکنه و فساد میلیون ها افغانی رو پیگیری نمیکنه و عاملین از او از کشور خارج میشن، آزادانه به کشورهای خارجی میرن و تحت پیگرد قرار نمیگیرن، این ادعای مبارزه با فساد چگونه میشه؟ وقتی حکومت شعار مبارزه با فساد سر میده، بارها اعلان میکنه که شما اگر فساد مستند دارین بیارین بر ما ارائه کنیم، ما پیگیری میکنیم، چگونه میشه که یک پلیس ترافیک با 100 افغانی بازداشت میشه و محاکمه میشه، اما کسای دیگه که صدها میلیون افغانی اختلاس میکنن و به جیب میزنن اونها پیگیری نمیشه؟ من فکر میکنم این که مردم بیان اطلاع بدن، این گپ فقط یک گپ عوام فریبانه هست، وگرنه وقتی حکومت با این عرض و طول و در وزارت و معینیت و ریاست و آمریت و مدیریت وجود داره، باید در داخل خود سیستم نظارت و ارزیابی و کنترل هم داشته باشه و خود اداره باید خود دوباره تفتیش کنه یا از یک ادارات مستقل دیگه بیان اونا تفتیش کنن، بررسی کنن. یک شخص عادی از بین جامعه این صلاحیت رو نداره که برای یک اداره اسناد از اون رو بخواد چک بکنه و بعد بیاد گزارش بده به دولت که در اینجا فساد وجود داشته. این وظیفه خود حکومت هست که در بخش نظارت و ارزیابی و کنترل بسیار ضعیف بوده حکومت افغانستان و حالا یا قصداً این کار نکرده، مسئولیت خود درست انجام نداده، یا به خاطر منفعت جویی سرپوش گذاشتن یا ندیده گرفتن. وگرنه همه خبر دارن که در گمرکات فساد بسیار گسترده وجود داره، در بنادر ورودی شهرها در تمام ولایات افغانستان که تکس و مالیه میگیرن در اونجا فساد بسیار گسترده وجود داره. مثلا در هفته پیش ما از شهرداری هراتی گزارش شنیدیم که در گذشته مبلغ پولی که از بنادر ورودی کشوروالی اخذ میکرده، حالا با تغییر و تبدیلی که شده و افراد پس کردن، افراد صادق‌تر بردن، چندین برابر درآمد شهروالی اضافه شده و این نشان میده خب قبلا هم همین موتورا میرفتن میومدن و پول کجا میرفته؟ پس مسلمه که فساد وجود داشته. همه گپ پر اطلاع دارن. در بسیاری از جاهایی که وظایف دولتی به اعلان میسپرن و بعد امتحان گرفته میشه و در آخر شغل به کسی سپرده میشه، در تمام این موارد ما میبینیم که پشت صحنه میشنویم که چقدر پول رد و بدل شد، فلان چوکی یا موقف دولتی خرید و فروش شده و او کسی که یک موقف با پول بخره حتما با پول هم دوباره میفروشه، سودا میکنه. این چیزی است که در تمام کشور وجود داره، هم خبر دارن، بارها در رسانه ها گفته شده. نهادهای بین المللی مثل سیگار که یک نهاد معتبر بین المللی است، بارها از گزارش های فساد میلیون دلاری یا میلیارد دلاری اطلاع داده، ولی متاسفانه هنوز هم میبینیم که از خود دفتر ریاست جمهوری شروع تا ریاست اجرایی تا پارلمان تا کابینه وزرا در تمام بخش‌ها هنوز هم فساد و بی‌بندوباری وجود داره و همون اراده جدی و سیستم بسیار شفاف و دقیقی که بیاین نظارت و ارزیابی و کنترل کنه و اگر تخلف مشاهده کرد اون مستقیم بسپاره با جدیت تمام به ارگان‌های عدلی و قضایی و بدون تعارف واقعا قانون تطبیق کنه. ما چنین اراده متاسفانه هنوز نمی‌بینیم. تنها مرکزی که در اواخر باز یک نهاد موازی دیگه جور شد، مرکز عدلی و قضایی در کابل بود که او هم در چند مورد خاص آماده بعضی کارهای کرده، سمبولیک نشان داده که ما هستیم اینجا، چند جنرال دستگیر کردن یا چند کارمند، ولی نسبت به حجم گسترده فسادی که در افغانستان وجود داره تعداد یا کمیت بسیار ناچیزی هست.
در زمان حکومت پیشین هم ما اداره مستقل ایجاد شد از طرف آقای کرزی که با فساد مبارزه بکنه و در این حکومت جدید همین مرکز عدلی و قضایی مبارزه با فساد و مواردی که حکومت ادعا داره که برای مبارزه با فساد جدی بوده و حالا نمونه از جدیت خود هم ایجاد این اداره ها میدانه، اداره که با باور آگاهان تا کنون کارکرد قابل قبول و قابل ملاحظه نداشتن. حالا همین مرکز عدلی و قضایی مبارزه با فساد هم به مبارزه گزینشی با فساد متهم میشه، اینکه مواردی که افراد مشخص برای اونها پرونده های اینا بررسی میشه اما خب با برخی موارد دیگر چشم پوشی میکنه. با همه اینها و با توجه به گفته شما میگن فساد به پیمانه بسیار گسترده در بیشتر بخش‌های حکومت ریشه دوانده، چه باید انجام بشه برای مبارزه با فساد؟ نقش حکومت چی است و نقش مردم چی است که اینا با همکاری هم بتونن حالا اگر فساد نمیشه ریشه کن بکنن حداقل کاهش بدن؟ من فکر میکنم برای مبارزه با فساد از یک طرف باید از بیرون از کشور جامعه جهانی فشار بیشتر وارد کنه به حکومت افغانستان، همونطور که در اجلاس‌های مختلف مثل اجلاس بن یا بسیار از مجامع بین‌المللی که افغانستان حضور داشته و کمک‌های به افغانستان وعده کردن، در برابر یک سری تعهدات هم از افغانستان گرفتن، مثل مبارزه با فساد اداری، مثل نقش پررنگتر و حضور زنان در ادارات دولتی یا در پارلمان یا سایر موقف‌ها و بسیار از موارد دیگه. من فکر می‌کنم جامعه جهانی باید فشار بیشتر وارد کنه، ولی از اون جایی که ظاهراً به نظر میرسه در بسیاری از موارد حتی خود خارجی‌ها هم دخیل هستند در فساد، متاسفانه در اونجا هم می‌بینیم که بعضی وقتها اراده جدی و یا واقع بینی وجود نداره. با چند تا گزارش خوردوریز بالاخره یک راپور رو جور میکنن و میگن بله افغانستان این کار کرد این کار نکرد، ولی چشم خود به روی حقایق میبندن. بعد جامعه جهانی در قدم اول فشار بیشتر وارد کنه و در داخل کشورم هم یک حرکت از بالا به پایین از طرف حکومت افغانستان صورت بگیره. از خود دفتر ریاست جمهوری باید شروع بشه مبارزه با فساد. نمیشه که اونها به دیگران بگن شما فساد نکنید ولی خود از اونها فساد بکنن. باید از سر خود شروع کنن به سمت پایین، ارگان‌های مختلف، وزارتخانه‌ها و دیگه بخش‌ها رو بیان. یک از مواردی که بارها صحبت شده این بوده که افرادی که در رأس هستن مثل وزرا، مثل معین صاحبان، مثل رؤسا، مثل تمام مقامات بلندرتبه اینا دارایی‌های خود ثبت کنن و بعد از مدت اینا تحت ارزیابی و نظارت باشن که اگر دارایی چشمگیری به شکل ناگهانی اضافه میشه به سرمایه اونها مورد پیگرد قرار بگیره. و از طرف دیگه از لایه‌های پایین هم مردم آگاهی رسانی بیشتری بشن و مبارزه جدی‌تر و علنی با فساد صورت بگیره، افشا بشن کسانی که با فساد سر و کار داشتن و دوباره به اونها موقف دولتی داده نشه به هیچ عنوان. متاسفانه در سالهای گذشته ما شاهد بودیم کسی که در اداره دولتی متهم به فساد شده، محکوم شده، رفته به محبس، بعد از 6 ماه 1 سال یا 2 سال که بیرون اومده رفته دقیقاً دوباره همون وظیفه یا حتی وظیفه بالاتر از او بر داده شده. خب این نشان میده که شخص دیگه هیچ ترسی نداره دیگه، حالا همه مراحل رو دیده، فوق این دفعه فساد میکنه باز دوباره میره محبس و میای و وقتی محاسبه میکنه میگه خب 2 سال اونجا استراحت میکنم نان مفت دولت میخورم، اینجا میلیون‌ها افغانی پول پسنداز کردن برای خود. بسیاری از افرادی کار رو میبینن به نفع از اونها، شاید تشویقشن دوباره این کار انجام بدن. بنابراین من فکر میکنم یک اصلاحات و بازنگری هم از بالا به پایین در نظام حکومتی و هم از پایین به بالا در بین مردم، در بین جامعه، بین علما، بین رسانه‌ها، بین نهادهای مدنی و سایر اقشار بعد یک فرهنگ‌سازی و حرکت جدی صورت بگیره تا ان شاءالله فساد در افغانستان کاهش پیدا کنه. بسیار ممنون. در حد 30 ثانیه وقت مانده از برنامه، اگه به عنوان یک جنبندی بسیار فشرده داشته باشیم که شهردار جدید هرات چه باید بکنه و مسئله فساد گسترده که در شهرداری بوده، در حد 30 ثانیه وقت. شهردار جدید هرات وعده‌های بسیار قوی بر مردم داده برای مبارزه با فساد و در عمل هم کارهای را انجام داده. چندین نفر از معاونیت گرفته تا بحث‌های مختلف و مسئولین بنادر ورودی شهر که مرکز دریافت پول بود اونها رو برکنار کرده یا جابجا کرده و فعلا کسان دیگری آورده. ولی من فکر می‌کنم که از جایی که پول همیشه باعث میشه که بالاخره زمینه فساد به وجود بیاد، شهردار جدید باید بر اساس اون نیتی که داره و تلاش یا وعده‌ای که کرده باید یک سیستم کنترلی بسیار قوی رو بسازه تا بتونه از فساد در آینده هم جلوگیری کنه، وگرنه همین افراد و همون پول‌ها باعث میشه تا دوباره فساد به وجود بیاد. بسیار ممنون. سپاس از شما جناب آقای بهروزیان از حضور شما در برنامه. و ممنون از شما بیننده‌های عزیز که تا این دم بیننده برنامه از استودیو هرات بودید. اکنون دوباره با کابل باز می‌گردیم. وقفه از کابل تماشا کنید و پس از آن ادامه برنامه آغاز روز را از شبکه آریانا نیوز دنبال کنید. وقت بر شما خوش. خدا نگهدار.
باز هم در ادامه خوش آمدید. قسم گفتار آقای مهدی روحانی سخنگوی وزارت فواید عامه با ما هستند تا در مورد مشکلات مردم در وزارت فواید عامه و همچنین تکمیل شدن پروژه ها بحث و گفتگو داشته باشیم. آقای روحانی خیلی خوش آمدید به بحث امروز برنامه. تشکر. سلامت باشید. در نخست میخوام بپرسم که کار بزرگترین پروژه هایی که وزارت برداشت بیش از 65 میلیون دلار ساخت جاده ها و پل ها و سیستم آبیاری آبرسانی بوده به کجا رسیده؟ تشکر. در قدم نخست سلام عرض ادب دارم خدمت شما و خدمت همکاران محترم شما و همچنین خدمت تمام بیننده های بنهایت عزیز تلویزیون جهانی آریانا نیوز. با امیدی که صبح ممنوع از خوشی آغاز کرده باشد. رهبری وزارت فواید عامه و با آمدن شخص جناب یاری صاحب من حیث سرپرست به وزارت فواید عامه ما تونستیم که مشکلات های عمده هموطنان عزیز خود را رفع بسازیم، خصوصا در بخش زیربنای ترانسپورتی که وزارت فواید عامه متولی اصلی شهرهای عمومی افغانستان و خطوط آهن می باشد. بنابراین به ما اساس ما تمام پروژه هایی که در اولویت کاری ما قرار داشتن بالخصوص انکشاف متوازن در ولایت های مختلف ما را انجام دادیم، طوری که شما و هموطنان عزیز ما در جریان هستند که در هفته پیش 5 پروژه را در 8 ولایت افغانستان که ولایات جوزجان، سرپل، غزنی، تخار، کابل، لوگر، دایکندی و بامیان بودند که زیادترشان این ولایت های محروم بودند که در سالهای گذشته در طی 14 الی 15 سال ما حداقل 1 متر سرک قیر نداشتیم که ما تانستیم با حضور داشت اجرات ما قانونپوه استاد سرور دانش معاون دوم دولت جمهوری اسلامی افغانستان را در 8 ولایت با حضور داشت وکلای شورای ملیشان به امضا برسانیم به هزینه بیش از 2.5 میلیارد افغانی و بیش از 109 متر سرک اسفالت است در 8 ولایت که در هفته قبل به امضا رسید و زیادتر از این پروژه ها پروژه های خود داخلی افغانستان است و توجه بیشتر رهبری وزارت فواید عامه است که ما بتانیم در قدم اولویت شرکت های داخلی خود را قرار بدیم تا یک بتانیم توانمندی شرکت ها و ظرفیت شرکت هایی که ما فعلا داریم از استفاده بکنیم و زیادتر توجه ما در برای شرکت های داخلی خود ما هستند. و قبل از در هفته های گذشته دیگه هم پروژه های بسیار مهم و حیاتی را ما به امضا رساندیم که سرک حلقوی خود افغانستان بودن و بعض دیگه سرک های دیگه بودن و در هفته های پیش روی 19 قرارداد دیگه هم آماده هستند که ان شاء الله هم در ولایت های مختلف قرارداد خواهد شدن که از اون جمله میتونیم که به زودترین ان شاء الله مشکل سرک حلقوی کابل بخش اولش هم مرفوع خواهم شدن که ان شاء الله در سال آینده کارایشون رسما آغاز خواهم شدن. خب در مجموع برای رهبری وزارت فواید عامه از همه مهمتر کیفیت، نوعیت و سرعت کار ما می باشه که نظر به وقت و زمان و طبق ماده قرارداد ما اونا را بتونیم به اتمام برسانیم. بله، حالا جاده قیصار لامان که در سال گذشته رئیس جمهور ضرب الجر هم تعیین کرده بود مدت 9 ماه که از 9 ماه هم گذشته تقریبا به 1 سال و 1 ماه میگذره، چرا تکمیل نشده؟ خب سرک حلقوی قیصار لامان از جمله پروژه های بسیار مهم و از جمله پروژه های بسیار جنجالی وزارت فواید عامه بودند که در اونجا ما نه تنها مشکل در داخل داریم، ما در اونجا مشکل دعوای حقوقی در سطح بین‌الملل هم داریم، چون دعوای حقوقی یک کاری هستند که در برگرینده می باشه. ما چون نمیتونیم بگوییم که 1 روز 2 روز 5 ماه رو در نظر میگیره، بنابراین طبق وعده اجرات ما رئیس جمهور و طبق هدایت اجرات ما رئیس جمهور دولت جمهوری اسلامی افغانستان ما تانستیم که هم دعوای خود در سطح بین‌الملل به پیش ببریم که فعلا هم وکلای مدافع هر دو جانب هم افغانستان و هم وکلای مدافع شرکت آمریکایی ترکی دعوا را در سطح بین‌الملل به پیش میبرند که آخرین دعوای ما فیصله ما در محکمه بین‌المللی و تجاری سنگاپور خواهم بودند که احتمال بیشتر به نفع افغانستان فیصله خواهم شد، چون دعوای حقوقی را ما نمیتونیم بگیم که 100% به نفع کدام کشور فیصله خواهم شد. و در کنار او ما بخش اول و دومش رسما عقد قرارداد کردیم که یک شرکت بین‌المللی چینایی و یک هم شرکت بین‌المللی هندی در اونجا برنده شدن از طریق اعلان داوطلبی بین‌المللی باز و شفاف و در این روزهای بسیار نزدیک توسط مقامات عالی رتبه رسما افتتاح و به بهره برداری سپرده میشه بخش اول و دومش که تا از لامان تا دره بوم هست و از دره بوم که باقی ماندهش بخشای 3 4 الی 6 فعلا در مراحل تدارکاتی است و بعد از مراحل تدارکاتی ان شاء الله کارهای نام رسما آغاز خواهم شد که از همه مهمتر دونر ما بسیار توجه خاص خود در قسمت دارن، هم در قسمت تطبیق و هم در قسمت نظارت و هم در قسمت عقد قرارداد پروژه ها و شاید هم در ذهن هموطنان عزیز ما سوال خلق شود که چرا پروژه های بسیار کلان ما را در اعلان داوطلبی بین‌المللی سپرده میشه. به خاطر که طبق قانون بانک انکشاف آسیایی هر پروژه ما که بالای 5 میلیون دلار شود
برای $1,000,000 او رسما میره به اعلان داوطلبی بین‌المللی طبق قانون اونا. بنابراین چون بودجهش و تامین کنندش هم بانک انکشاف آسیایی است، بنابراین ما طبق قانون اونا عمل میکنیم که در اعلان داوطلبی ملی و بین‌المللی سپرده میشه که هم میتونه شرکت های داخلی ما اشتراک بکنه و هم میتونه شرکت های بین‌المللی اشتراک بکنه. و در قسمت برنده شدن شرکت ها یک پروسه بسیار شفاف و کامل وجود دارد، چون دونر یعنی بانک انکشاف آسیایی هیچ پروایی نه دولت افغانستان رو داره و نه شرکت های خصوصی رو داره و نه وزارت فایده‌آمد رو داره. بر اونا بسیار مهم هدفشان است که بتونن نظر به وقت و زمان و نظر به کیفیت در ماده قرارداد ذکر است پروژه هایشون را به اتمام برسانند. به نظر شما با اینکه در حال فرارسیدن با فصل زمستان هستیم، میتونه این کارها نتیجه بده یا تا جای مثبتی به پیش بره؟ خب وزارت فایده‌آمد، چون ما نمیتونیم وزارت فایده‌آمد را با دیگر وزارت خانه ها مقایسه بکنیم از دو لحاظ. یک لحاظی که ما نمیتونیم در تمام فصل سال کار بکنیم. در فصل زمستان یا با رسیدن فصل زمستان ما در حالت دفاعی خود قرار داریم. یعنی 318 نقاط آسیب پذیر قبلا در وزارت فایده‌آمد شناسایی شده که در کشور ما دارای 318 نقاط آسیب پذیر که شامل سالنگاست، شامل کوتل قناق است و بعضی مسیرهای دیگه هستند که در این فصل ما در حالت دفاع قرار داریم که بتونیم این مسیر بر روی هموطنان عزیز خود باز نگه داریم که خدای نخواسته کدام مشکلات و یا تلفات جانی و خسارات مالی به وجود بیاید. با ما اساس است که در این فصل ما در حالت دفاعی هستیم و در دیگر فصل که ما میتونیم کارهایشان را به پیش ببریم و نه تنها ما میتونیم که پروژه های خود که فعلا در حالت مختلف تدارکاتی است یا سروی و دیزاین است فعلا سرویشان میشه، در فصل سرما ما میتونیم سروی بکنیم و در فصل زمستان ما میتونیم اونها را دیزاین بکنیم که حداقل ما فعلا بتونیم پروژه های خود را سروی کنیم و دیزاینش تا سال آینده را تکمیل بکنیم و نظر به مشکلات محیط زیستی که ما مشکل نداشته باشیم. ان شاء الله اونا به اعلان داوطلبی کارش خلاص میشه که در سال آینده کارشان رسما آغاز شود. در فصل زمستان ما در دو حالت است. حالت اولیش سروی و دیزاین خود تکمیل میکنیم که انجینرهای ما البته قابل یادآوری است که تشکر کنم از انجینر صاحبای ما که سروی میکنه و حقیقتا قهرمانای اصلی وزارت فایده‌آمد انجینرهای سرویری ماست که بدبختانه در طی 2 ماه گذشته زیاتر از انجینر صاحبای ما در ولایت‌های مختلف اختطاف شدن و زیاترشان هم شهید به شهادت رسیدن که جا داره از اونها تشکری بکنم و فعلا هم در نقاط مختلف افغانستان مصروف سروی هستند. در حقیقت هموطنان عزیز ما و شما نمیتونن در جای دادگاه اصلی پدریشون رفت آمد داشته باشه، ولی انجینر صاحبای وزارت فایده‌آمد به خاطر سروی در تمام نقاط ناامن، در نقاط کوهستانی دشتی اونا مصروف سروی هستند و بعد فعلا اونا سرویش ادامه داره و در انجینرهای دیگه ما که مصروف دیزاین هستن اونا دیزاینشون میکنیم. در فصل زمستان ما هم سرویش پیش میبریم و دیزاینش تکمیل میکنیم و در سال آینده با خوب شدن هوا کارایشون را آغاز میکنیم. بله، میشه در مورد از بیشتر بگین که کار سروی و دیزاین چی است و چگونه انجام میشه؟ خب در مجموع هر پروژه که ما میگیریم اولا نیاز به سروی داره. سروی که همراه ماشین و ماشینالاتی که ما داریم، توتال استیشن هایی که داریم، مسیر سروی میشه. مسیر طور سروی میکنیم ما که کوتاه‌ترین و مفیدترین مستقیمترین مسیری باشه و از لحاظ استملاک هم کمترین استملاک داشته باشه که اینا سروی میکنه. متر با متر، کیلومتر با کیلومتر اینا سروی میکنه. وقتی سروی اینا تکمیل کردن بعد اینا دوباره میان به وزارت فایده‌آمد تمام راپور سرویشون را به ریاست مربوطهشون اینا تقدیم میکنه و ریاست مربوطه بعدا اینا در مسئول دیزاین رو میتن که اینا نظر به سروی اینا کردن اینا دیزاین میکنه که آیا این سروی که اینا کرده از کدام مسیر باید عبور بکنه. به طور مثال سالنگا را که اولا سروی کرده و بعدم دیزاین، هر دویشون بسیار مهم است که با اساس سروی میتونیم که انجینرهای دیزاینر ما بسیار دقیق بتونن دیزاین بکنه که در اونجا تمام بخش‌ها گرفته میشه که آیا بعضی دره‌ها یا بعضی کوه‌هایی که در اون مسیر وجود داره توسط دیزاینر اینا مشخص میشه که آیا از کدام مسیر باید ما بتونیم که یا کندنکاری کنیم و یا مثلا کدام تونل را ایجاد بکنیم و یا از کنار دریا باشه، از چقدر فاصله از دریا باید داشته باشه. این کلشون بعد اینا دیزاینر ما انجام میده بعد از سروی. بله، یکی از سوال بیننده‌های ما که چند لحظه پیش تماس گرفتن و ما گفتن که چرا کار غلیظی جلال آباد کابل متوقف شده؟ در اونجا ما دو قسمت داریم. یکی هم سرک لین دوم کابل جلال آباد است که بخش اولش نظر به مو کیفیت قراردادی قبلا هر مشکل خود داشتن، یعنی ما قبول داریم و نظر به مو شفافیت و نظر به دقت کار وزارت فایده‌آمد و رهبری وزارت فایده‌آمد قراردادی را ما
مکلف ساختیم که طبق ماده قرارداد مشکلات تکنیکی را مرفوع بسازه و طبق ماده باید کارشون رو پیش ببره و اگر نه بر بناهن چندین بار اخطار داده شدن که بلک لیست میشن و جریمه نقدی میشه. بناهن به ما اساس بخش اولش اونا به طور اساسی تکمیل کردن و مطابق بخشش از لحاظ مشکلات امنیتی ما نمیتونیم دسترسی نداریم. فعلا کارش متوقف است و تا وقتی که مشکلات امنیتی دو قسمت مرفوع نشود، بخش دوم کابل جلال آباد لاین دومش و لاین فعلیش، چون تمام هموطنان عزیز ما در جریان هستند که سرک‌هایی که در سالهای گذشته با هزینه 4 میلیارد دلار آمریکایی ساخته شده، حدود 24000 کیلومتر سرک و حدود 8000 کیلومتر سرک اسفالت و مطابقش هم سرک‌های درجه 2 ساخته شده که فعلا در تحت پلان حفظ مراقبتی وزارت فایدام است. به طور مثال اولا میاریم که سرک کابل قندهار، کابل جلال آباد و دیگر شهرهای عمومی افغانستان بناهن در که سرک‌ها ساخته شده بودن ولی در قسمت حفظ مراقبتش توجه نشده بودن که بدبختانه امروز ما شما شاهد تخریبات سرک‌های بیشتر خود هستیم و به می اساس وزارت رهبری وزارت فایدامند در هفته در سال جاری 4 میلیارد افغانی را به خاطر حفظ مراقبت شهرهای عمومی افغانستان ما به پارلمان پیشنهاد کرده بودیم که 1 میلیاردش منظور شد که 1 میلیارد افغانی تنها به خاطر حفظ مراقبت جاری و عاجل ما کفایت نمیکنه. این حقیقتا تنها نمیتونم قرضداری‌های سالهای گذشته ریاست‌های فایدامند قرضدار است به قسمت حفظ مراقبت جاری و عاجل اونا را کفایت بکنه. به ما اساس بود که رهبری وزارت فایدامند به خاطر ترمیم اساسی و یا حفظ مراقبت دوره‌ای وارد مذاکره با دونر ما بانک انکشاف آسیایی شدیم که بانک انکشاف آسیایی برای سرک کابل قندهار و کابل جلال آباد حدوداً 30 میلیون دلار آمریکایی را به خاطر حفظ مراقبت اساسی اونا برای وزارت فایدامند داده و این همکاری‌هایشان با رهبری حکومت وحدت ملی و بالخصوص با وزارت فایدامند جریان داره در سالهای پیش رو هم. بنابراین ما اولا حفظ مراقبت از شهرهای از مسیر کابل جلال آباد شروع کردیم به خاطر که در مسیر کابل جلال آباد بعضی درزای طولی و عرضی به وجود آمده بودند که ما میتونستیم که به حفظ مراقبت اساسی ایرا جلوگیری بکنیم و ما اولا از مسیر کابل جلال آباد شروع کردیم. بخش اولش تکمیل است، بخش دوم و سومش شرکت ها تحت ارزیابی به اعلان سپرده شده بود، به اعلان داوطلبی آزاد و شرکت ها تحت ارزیابی و شرکت ها مشخص شده که ان شاء الله اونها هم کارهای اساسی شروع میشه. خب در مجموع ما یک چیز باید در نظر داشته باشیم وقتی یک پروژه را به خاطر حفظ مراقبت و به خاطر ساخت اساسیشان و ساختمانشان ما اقدام میکنیم و در برگیرنده چند وقت میباشه، چون از لحاظ تکنیکی و از لحاظ اقلیمی ما باید در نظر داشته باشیم و ما اساس است که یک مقدار وقت و زمانگیر میباشه. البته وقت و زمانگیر بودن معنی نداره که پروژه ما کاملا متوقف شده. بنابراین رهبری وزارت فایدامند و شخص جناب یاری صاحب متحد است که ما بتانیم پروژه های خود و سرمایه ملی کشور خود را به طور اساسی حفظ مراقبت و نظارت بکنیم. تماس بیننده ما روی خط تلفن است، بفرمایید سوالتان بپرسین. سلام خدمت شما و مهمان شما را تشکر. سلام به شما هم. من میخوایم از خانده وزارت فایدامند تقریبا از 2 سال پیش آغاز شد و بعضی کسان میگه که تدارکات و وقت سرویس خلاص شده و سخنگوی بگه که چه وقت کار ساخت عملی از شروع میشه. یک موضوع کدام سرک یا کدام جا رو گفتین باید کار عملی شروع شود؟ دوشی بامی هم. بله. دیگه یک موضوعی که همیشه ما در کل می مشکل داریم، مشکل ازی است که وقتی سرک ساخته میشه سرک با کیفیت ساخته نمیشه، بعد از سپری شدن 1 سال یا 2 سال این سرک تخریب میشه و ما میپرسم از وزارت فایدامند که آیا ضعف در وزارت هست یا ای که با ما شرکتی که همین کار پروژه رو بدست میاره یا چیز نیست قادر به ساخت اجازه نیست. تشکر. بله تشکر از شما هم. حتما به سوال شما پاسخ خواهیم داد. بفرمایید آقای روحانی. تشکر. در قسمت سرک دوشی بامیان که وزارت فایدامند میخوایم معمولا معلومات در قسمت سرک دوشی بامیان و تصامیم و اقدامات که ما داشتیم. رهبری وزارت فایدامند در قسمت گذرگاه سالنگ ما 3 طرح داشتیم. طرح اولی ما ساخت سرک دوشی بامیان با طول 152 کیلومتر بودن که این یک بدیل برای شهرهای گذرگاه سالنگ است. یک طرح ما بود. طرح دومی ما ترمیم اساسی خود تونل فعلی بودن و طرح سومی ما
مطالعات و سروی و دیزاین اساسی تونل جدید که از اولنگ تا بادشاه است این طرح هم داشتیم که خوشبختانه رهبری وزارت فایده طبق طرح‌ها و وعده‌های خود که ما با هموطنان عزیز خود داشتیم ما عملی کردیم. اولا هم سرک دوشی بامیان به طول 152 کیلومتر و با شامل که در یک پکیج است مطالعات و ترمیم اساسی 80 کیلومتر گذرگاه سالنگ 80 کیلومتر گذرگاه سالنگ با ساخت سرک دوشی بامیان تحت یک پکیج از طرف بانک جهانی اینا تمویل میشه که بخش اول و ششمش سرک دوشی بامیان چند قبل بین انجینر معیاری سرپرست وزارت فایده و نماینده شرکت بین‌المللی کینگ داون چینایی با حضور داشت اجرات ماب رئیس جمهور دولت جمهوری اسلامی افغانستان به امضا رسید. بخش اولش از طرف دوشی یعنی بغلان و بخش ششمش از طرف بامیان. در دو حالت ما از دو بخش کار شروع به زودی کارش آغاز میشه، قراردادش امضا شد و بخشای 3 و 4 و 5 فعلا تحت مطالعات مراحل تدارکاتی است که زیادتر مسیرش هم بخشایش هم سروی و دیزاینش تکمیل شده و ان شاءالله اونها هم به زودی به ایران داوطلبی بین‌المللی سپرده میشه که ما بتونیم کارهایشان را آغاز بکنیم. این در قسمت سرک دوشی بامیان بودن که خب در مجموع باید ما یک چیز در نظر داشته باشیم که به خاطر سروی و دیزاین و تطبیق پروژه ما مشکلات عمده درونی بالخصوص در قسمت استملاک زمین مشکلات محیط زیستی و اجتماعی است که اونا را هم ما تونستیم که با همکاری هموطنان عزیز خود در مسیر سرک ما به طور مستقیم از استفاده میکنن با ما همکار باشه که ما تونستیم مشکلات های زور رفع بسازیم و تا وقتی که خود هموطنان عزیز ما با رهبری و دولت همکار نباشه در قسمت که مربوط به اونا میشه بنابراین بسیار دشوار خواهد بود که ما بتونیم با کوتاه‌ترین و نظر به وقت و زمان ما بتونیم اونا را تطبیق بکنیم. به طور مثال سرک حلقوی کابل به اساس مشکلات استملاک تا حال مانده، اگرچه وزارت فایده از هر لحاظ امکانات و از هر توانمندی که ما داشتیم نظر مربوط که به وزارت فایده هر مسئولیتی که بودن در قبالش ما ادا کردیم. فعلا سروی و دیزاین بخش اولش کاملا تکمیل است و ادارهش هم مشخص است، توانمندیش هم داره، هیچ نوع مشکل نداره ولی صرف مشکل در قسمت استملاک است که فعلا کمیته استملاک موضوع را به پیش میبره و در مجموع که سرک دوشی بامیان که فعلا مشکلاتش حل است، هیچ نوع مشکلات نداره. می هم از جمله آرزوهای 100 ساله هموطنان عزیز ما بودن که بالاخره توسط رهبری حکومت وحدت ملی ما تونستیم که مشکلات را و با آرزوهای دیرینی خود هموطنان عزیز ما برسند که به طور مثال سرک در صوفیا کابلنگ دهلیز شمال به جنوب افغانستان است، دهلیز شرق به غرب افغانستان است، سرک حلقوی افغانستان است و سرک حلقوی دیگر از ولایت است. و فعلا رهبری وزارت فایده ما بسیار توجه به داره که ما بتونیم افغانستان را یعنی کشور خود را با کشورهای همجوار خود وصل بکنیم و افغانستان یگانه کشور هستند که برای کشورهای همجوار ما شما کشورهای همسایه از لحاظ اقتصادی مهمترین کشور هستند که یگانه راهی هستند که میتونن از طریق افغانستان با کشورهای دیگر وصل شوند. به طور مثال میان سر خط آهن 5 جانبه که بین 5 کشور است که طول مجموعیش هم 2100 کیلومتر است. از 2100 کیلومتر 1100 کیلومترش از قلمرو افغانستان عبور میکنه و 1000ش تنها از 4 کشور دیگر مثل کشور چین، ایران، تاجیکستان، قزاقستان از اینجا عبور میکنه. یعنی در مجموع افغانستان یگانه کشور هستند که ما میتونیم کشورهای همجوار خود را یا چین و ایران را با دیگر کشورهای دیگه خود وصل بکنیم. بله، مسئولیت حفظ و مراقبت جاده ها از کی است که این کار درست انجام نمیشه و همیشه مشکل در حفظ و مراقبت از تخریب میشه؟ خب طوری که من در اول اشاره کردم وزارت فایده متولی اصلی اشاره های عمومی افغانستان و خطوط آهن و دیزاین مایدین هوایی است. بنابراین به می اساس است که ما در وزارت فایده ما یک معینت داریم به نام معینت حفظ مراقبت زیربنای ترانسپورتی که جناب سالایی صاحب بسیار توجه جدی در قسمت حفظ مراقبت شراها دارد که البته حدودا 3 سال میشه که جناب سالایی صاحب به وزارت فایده من حیث معینت حفظ مراقبت آمدن و طوری که ما اشاره کردم در سالهای گذشته در قسمت ساخت سرک ها توجه شده بودن یعنی ساخته شده است ولی در قسمت حفظ مراقبتش که از همه مهمتر است که فی کیلومتر سرک به هزینه $1 میلیون آمریکایی ساخته میشه و به خاطر حفظ مراقبت فی کیلومتر سرک ما با $1 آمریکایی نیاز داریم که بدبختانه در قسمت ساختش توجه شده بود و در قسمت حفظ مراقبتش توجه لازم صورت نگرفته یا از لحاظ مشکلاتی که ما داریم مشکلات پولی بوده و یا مشکلات های دیگر. خب در مجموع فعلا که در طی 3 سال که رهبری حکومت وحدت ملی آمدن ما توجه بیشتر در قسمتی که سرک های جدید خود را میسازیم توجه بیشتر داریم که سرک هایی که در سالهای گذشته ساخته شده رو به طور اساسی حفظ مراقبت بکنیم. به می اساس است که معینت حفظ مراقبت زیربنای ترانسپورتی وزارت فایده شخص جناب سالایی صاحب
که معینت حفظ و مراقبت وزارت فایدامه را به عهده داره. در قدم اول ما حفظ و مراقبت شورای کابل جلال آباد شروع کردیم و بعد شورای کابل قندهار را که ما البته از لحاظ بودجه‌ای مشکل خود داشتیم که طوری که ما قبلا اشاره کردم، مذاکراتی که داشتن جناب معین صاحب و رهبری وزارت فایدامه توانستیم توجه دونر خود را جلب بکنیم که بانک انکشاف آسیایی است و فعلا هم سروی سرک کابل قندهار تکمیل است و 3 تیم سرویر دیگری ما از کابل الی هرات فعلا مصروف سروی هستند که ما بتونیم با معذرت دوباره به ادامه حرفای شما برمیگردیم، اما بنده ما بله با تاسف بر ما اتاق فرمانرفتن تماسشون قطع شده چون منتظر ماندن زیاد. بفرمایید شما صحبت کنید. با ما اساس است که ما معینت حفظ و مراقبت توجه جدی در قسمت حفظ و مراقبت شوراها داره و دستاوردهای ما داشتیم در قسمت حفظ و مراقبت که فعلا مثلا سرک کابل جلال آباد تحت حفظ و مراقبت است و بعد سرک کابل قندهار تحت حفظ و مراقبت دورانی. ما 3 نوع حفظ و مراقبت داریم. حفظ و مراقبت جاری است، حفظ و مراقبت عاجل است و از همه مهمتر حفظ و مراقبت دوره‌ای است. حفظ و مراقبت جاری در تمام فصول سال جریان داره. کدام درس‌های طولی و عرضی به وجود بیاید توسط پرسنل وزارت فایدامه و یا ریاست‌های مربوطه ولایت فایدامه اونا نظر به درس‌های طولی و عرضی حفظ و مراقبت جاریشان جریان داره و حفظ و مراقبت عاجل به طور مثال کدام پل یا پلچک ما توسط ماین انفجار داده میشه و یا کدام لغزش کوست، لغزش برف است و یا کدام مشکلات دیگه اقلیمی که داره، حفظ مراقبت عاجل است که حفظ مراقبت عاجل فورا اقدام میکنه که بتونه مشکلات نظر و متوانمندی که ما داریم اقدام بکنیم که از لحاظ وجوه مالی طبعا دولت ما و شما مشکل خود داره و حفظ مراقبت دوره‌ای یعنی هر سرک باید بعد از 5 سال حفظ مراقبت دوره‌ای شود. عمر استاندارد سرک 5 سال است و بعد از 5 سال از شروع سرک تا ختمش باید یک حفظ مراقبت دوره‌ای شود که بدبختانه در طی 15 سال گذشته حفظ مراقبت دوره‌ای صورت نگرفته بودند. بنابراین به ما اساس است که معینت حفظ مراقبت زیربنای ترانسپورتی وزارت فایدامه فعلا هر پروژه های خود ما تحت پلان داریم، اولویت بندیشون مشخص شده، سرویشون مشخص شده که اولا ما باید بودم شورای خود را حفظ مراقبت بکنیم که با کمترین بودجه ممکن حفظ مراقبت بکنیم. به طور مثال ما یادآور شدم سرک چرا ما اولا سرک کابل قندهار را حفظ مراقبت دوره شروع نکردیم، رفتیم سرک کابل جلال آباد شروع کردیم چون تخریبات کمتر ما در قسمت حفظ مراقبت کابل جلال آباد داشتیم و در مسیر شورای کابل قندهار بدبختانه زیادتر مسیر ما از پلان حفظ مراقبتی ما خارج شده، باید احیای مجدد شود. و ما اساس است که ما اولا از اون شروع کردیم، بعدا ان شاء الله در سال آینده حفظ مراقبت دوره سرک کابل قندهار و با ادامهش قندهار هرات ادامه پیدا میکنه و بعد شوراهای دیگه ما از طرف معینت حفظ مراقبت زیربنای ترانسپورتی وزارت فایدامه اولویت بندی و مشخص شده کارهایشان پیش خواهد رفت. بله، مشکل مصرف بودجه و یا پولی که بر پروژه ها مشخص میشه چه از سوی کیها به مصرف میره؟ سوی خود وزارت یا سوی کسی که تمویل میکنه؟ نه، مصرف بودجه رهبری وزارت فایدامه توجه بیشتر به این داره که ما بتونیم نظر پولی را که به مصرف برسانیم نظر به مصارف پول خود باید دستاوردهای خود را باید داشته باشیم. به طور مثال در سال گذشته وزارت فایدامه حدوداً 50 میلیون دلار ما تونستیم که صرفه جویی بکنیم که این به همکاری اداره محترم کمیسیون تدارکات ملی که اینا میره کلش صرف جویی ما میره به حساب واحد حکومت که تمام ادارات دولتی افغانستان بعدا از استفاده میکنه. خب به خاطر مصرف بودجه اگر ما این مربوط به وزارت فایدامه میشه، پروژه هایی که ما داریم در نقاط ناامن و در نقاط مختلف کشور که داریم و بودجه که از طرف پارلمان داده میشه که باید ما برای یک سالی که داریم و کتابی که داده میشه که ما باید رو به مصرف برسانیم. خب در قسمت از باید ما توجه داشته باشیم، اولویت بندی بکنیم آیا بودجه را که ما به مصرف میرسانیم چقدر دستاورد و با کدام کیفیت ما رو به مصرف رساندیم. به مصرف رساندن بودجه بسیار کار آسان است. به طور مثال وزارت فایدامه میتونست در سال گذشته چیزی که با شرکت ها قرارداد کرده بود میتونست پیش بره، صرفه جویی هیچ نکنه و ما تونستیم که بزرگترین پول را صرفه جویی بکنیم به خاطر اینکه در حساب واحد حکومت بره، چون ما اما اعمار دقیق خود و قیمت تخمینی خود داریم نظر به مشخصات تکنیکی پروژه که باید به این مقدار پول پروژه ما تکمیل شود و از این اضافه تر اما میتونیم که بتیم پول ما مصرف شود و این خیانت به حق مردم افغانستان است و خیانت ملی است. بنابراین ما بسیار توجه در قسمت کیفیت پروژه های خود میکنیم. ولی برای امسال هم
با آمدن یاریس حدود 24% بودجه ما بالا رفته، فعلا 44% بودجه ما با مصرف رسیده و حدودا 9 پروژه ما فعلا آماده قرارداد است که ایران قرارداد کنیم بیشتر از 50% میرسه و این نه تنها ما به این خوش نمیشیم که فیصدی بودجه ما مصرف بودجه ما بالا بره، ما بسیار توجه در قسمت کیفیت نوعیت پروژه خود داریم که ما وقت کار میسازیم نباید تخریب شود و سوالی که دوست عزیز ما کرده بودن چند قبل فعلا یادم آمد نظر به کیفیت پروژه هایی که با آمدن رهبری حکومت وحدت ملی اومده اگر با نظر درباره کیفیت پروژه ها البته بعد از خبرهای ازبکی صحبت خواهیم کرد. باز هم خوش آمدید. در ادامه برنامه با آقای مهدی روحانی سخنگوی وزارت فواید عامه هستیم تا در مورد برنامه‌های جدید این وزارت و همچنین تکمیل شدن پروژه ها بحث و گفتگو را ادامه بدیم. باز هم خوش آمدید به ادامه بحث آقای روحانی. تشکر. سلام. می‌خوایم از اینجا بپرسیم که در مورد کیفیت بیشتر صحبت می‌کردیم که کیفیت پروژه ها تا کجا رسیده و می‌تونه چقدر بودجه نقش داشته باشه. در قسمت کیفیت که بدبختانه خود افغانستان قیر خود را ندارن، بنابراین زیادتر قیرهایی که ما در پروژه های خود استفاده میکنیم قیرهای وارداتی است و از طرف رهبری وزارت فواید عامه به شرکت های قراردادی ما که با دولت افغانستان و بالخصوص با وزارت فواید عامه کار میکنه هدایت داده شده که من بعد از قیرهای بیلری استفاده نشود، چون قیرهای بیلری زیادتر قیرهای کم کیفیت است. با ما اساس هدایت های لازم داده شده و انجینرها نظارت کننده ما که در برای پروژه ناظر پروژه هستند و با شمول رئیسای فواید عامه ولایت ما اونا طبق ماده قرارداد مواد را با همکاری ریاست عمومی لابراتوار وزارت فواید عامه مواد را تست میکنه و اگر مواد خلاف ماده قرارداد باشه برای شرکت برنده قرارداد اجازه تطبیق اون مواد داده نمیشه. بنابراین هر روز انجینرهای مراقبت کننده وزارت فواید عامه و رئیس مربوطه ولایت فواید عامه در ولایت کار میکنه، اینا راپور خود را به ریاست مربوطه ایشان معاینت مربوطه ایشان هر ختم روز و هر هفته اینا ارائه میکنه. بنابراین تصمیم گیری کلی از طرف رهبری بهشون اجازه داده میشه و انجینرهای مراقبت کننده ما هیچ تخطی از قانون کرده نمیتونه و اگر کدام خلاف قانون اینا با پروژه ها رفتار بکنه بنابراین از طرف وزارت فواید عامه برگونهای عدلی و قضایی سپرده میشه که با بعضی انجینر صاحبای ما برخورد قانونی صورت گرفته. بنابراین هیچ انجینر ما نمیتونه خلاف قانون و نرم استاندارد و ماده قرارداد اینا کار بکنه با شرکت های قراردادی ما و یک اساس است. و از طرف دیگه تخریب شدن جاده ها یعنی کیفیت تنها مواد کم کیفیت نیست، نامنی هم شاملش هست و موتورهای با بارای توناژ بلند هم شامل کیفیت پروژه های ماست که پروژه ها که وقتی که دیزاین میشه به یک وزن مشخص به یک حجم مشخص دیزاین میشه که در قانون مقرره حق العبوری که ما داریم در فی اکسل فی موتور در فی اکسل نورتون مجاز است که اینا اموالشان را انتقال بده. ولی بدبختانه امروز زیادتر از موتورهای باربری که در افغانستان فعالیت میکنه او استانداردی که از طرف خود کمپانی داده شده اینا خلاف نرم استاندارد خود موتور دبل سایز میکنه که به اساس دبل سایز شدن بارهای غیر معیاری انتقال میده و این دبل سایز شدن مربوط به ریاست محترم وزارت محترم ترانسپورت، ریاست محترم ترافیک است که اگر موتورها دبل سایز میشن نباید ریاست محترم ترافیک به اونها جواز سیر بده و اگر در سالهای گذشته به اونها جواز سیر داده بعدا نباید تمدید بکنه. خب در مجموع هماهنگی بین ادارات مربوطه که با وزارت فواید عامه است یک هماهنگی بسیار خوب به وجود آمده. قبلا غیر هماهنگی حدودا 4 سال پیش موجود بوده و با آمدن رهبری حکومت وحدت ملی هماهنگی ها بیشتر شده و هر وزارت هر اداره از حوزه کاری خودشان اونا نظارت میکنه تا ما بتونیم که از سرمایه ملی کشور خود به درستی حفظ مراقبت بکنیم. بله، تماس بیننده ما روی خط تلفن هستند. بفرمایید سوالتان را بپرسین. شما با برنامه وصل هستین، میتونین که با ما هم صحبت شوین. بله، میتونین که صحبت کنین. بله صدای شما رو داریم.
صدای مرا دارید؟ بله بله صدای شما را داریم. بله متاسفانه که مشکل در تماس وجود داره و نمیتونیم که در برنامه داشته باشیم، اما بحث را ادامه میدیم. آقای روحانی میشه در مورد ازی بگوین که آیا مشخص شده که کدام شرکت ها داخلی و یا خارجی میتونن که کار پروژه ها را خوبتر و بهتر پیش ببرن؟ خب پروژه ما که به اعلان داوطلبی سپرده میشه، بعد اعلان داوطلبی ملی و بین المللی و تنها به اعلان داوطلبی داخلی ملی، طبق ماده قرارداد و شفافیتی که در قسمت قرارداد پروژه های خود ما داریم که هیچ نوع غیر شفافیت بودن در اونجا حضور نداره. از 4 ارگان به شمول وزارت فایده‌مند و آخرین ارگانی که بررسی میکنه اداره کمیسیون محترم تدارکات ملی است و همچنین دونر ماست که شرکتی که برنده میشه از همه جانبه اونا بررسی میشه و کارکرده های سالهای گذشته ایشان بودن پروژه ها رو تطبیق کردن، آیا پروژه هایشان با کیفیت بوده یا خیر، و از همه مهمتر پرسنل و ماشینری و توانمندی پولیشان است که بر وزارت فایده‌مند به می اساس است که هر پروژه، هر شرکت باشه، چه داخلی باشه و چه خارجی باشه، طبق ماده قرارداد مامورشون عمل میکنیم و هیچ نوع مثلا خلاف قانون تدارکات مامورشون عمل نمیکنن. چیزی که در ماده قرارداد ذکر شده بناهن باید اون تطبیق بکنه. اولا طور که ما اشاره کردم از طرف انجینرهای نظارت کننده یا مراقبت کننده وزارت فایده‌مند بررسی میشه، موادی که طبق ماده قرارداد برشون اجازه داده میشه و اگر نباشه اجازه کار داده نمیشه. و اگر به طور مثال پروژه‌ای که شرکت ما تطبیق میکنه طبق ماده قرارداد و اگر کدام مشکلاتی در قسمت تطبیقیش داشته باشه، بعد از تطبیقیش اولا وزارت فایده‌مند تصمیم ابتدایی میشه. تصمیم ابتدایی به صورت میشه که کدام مشکلات کیفیتی موجود نباشه در پروژه و اگر کم موجود باشه از طرف وزارت انجینرهای مراقبت کننده وزارت فایده‌مند، انجینرهای فنی و مسلکی برشون هدایت داده میشه که این قسمت رو اونا باید ورداره طبق ماده قرارداد اونا باید عملی بکنه. که تسلیم ابتدایی صرف به خاطر است که ما بتونیم که حجم ترافیک در بالایشان اجازه بدیم که انتقالات صورت بگیره و این به این معنی نیست که ما تصمیم کامل شدیم و بعد از تسلیم ابتدایی 1 سال تحت ضمانت است که اگر هر مشکلات کیفیتی به وجود بیاید شرکت مکلف است که طبق ماده قرارداد مشکلات پروژهشون رو برطرف بسازه و اگر به طور مثال اگر نسازن، چون بسیار ما کم داشتیم که نسازن، مجبور هستن که بسازن و اگر کجا شرکت باز هم نسازه، بانک وارنتیشون که نزد دولت افغانستان موجود است، بانک وارنتیشون اخذ میشه، شرکت بلک لیست میشه، جریمه نقدی میشه و او پولی که جریمه نقدی و بانک وارنتیشون که در نزد وزارت فایده‌مند موجود است، بنابراین از اون پول ما طبق ماده قرارداد باز خود وزارت فایده‌مند میسازه. بله تشکر. بیننده ما روی خط تلفن هستن، بفرمایید سوالتون رو بپرسین. سلام بر شما هم، بفرمایید صحبت کنید. از برادر محترم از جهت آمد چیز میشه که سرک موترهای بلندتوناژ خراب کردن. مستقلق موترهای بلندتوناژ خراب کردن ولی سرک موتر بلندتوناژ خراب نکردن. این یک تعداد برادر خود سیاتی آمد که ترازوشان در موتر 4000 روپیه برای ایرتان میگیره. آیا این تصدیق نیست؟ هستن سرک خود سیاتی آمد که ترازوشان در موتر 4000 روپیه میگیره در برای ایرتان. خب این خود سیاتی آمد فروختن. سرک خود سیاتی آمد بلندتوناژ بار کنید برزید موتر 4000 روپیه ما بیدید. چرا قانون چیز نمیکنه که ما دستون میگه دستون چیز نمیکنه که برای ایرتان موتر 4000 روپیه در روز مرا حساب که یک آیه دولت چی میرسه. بله تشکر از شما، سوالتان گرفته شد. تشکر. بله سوال شما گرفته شد، حتما در این مورد صحبت خواهیم کرد. بفرمایید آقای روحانی. تشکر. بیادر ما بسیار احساساتی بودن. اولا که صحت عامه نیست، صحت ما کالای صحی رو پیش میبره. فایده هم است که ساخت سازش راه‌ها رو و خطوط آهن و میدان‌هایی رو به عهده داره و موترهای بلندتوناژی که بار میشه از طرف وزارت فایده‌مند برشان، یعنی مقرره حق العبوری که ما داریم تمام وزنش مشخص است. هموطن عزیز ما فکر میکنه که هر قدر عواید در ترازوهای ما بالا بره بنا رهبری دولت خوشحال است. برعکس، وقت رهبری وزارت فایده‌مند ما خرسند هم بودیم که عواید در ترازوهای ما صفر شود. صفر شدن عواید در ترازوها به معنای شفافیت در پروژه ها، به معنای یعنی نظارت دقیق و همچنان از پروژه های ملی ما می باشه.
عوایدی که جمع آوری میشه از ترازوها به خزینه شخص وزارت فایده‌مند نمیآید، به خزینه عمومی حکومت افغانستان میره که تمام ادارات دولتی افغانستان از عواید وزارت فایده‌مند، از ترازوها، از خطوط آهن، از فی کیلو گاز و تیلی که در افغانستان وارد میشه 2 افغانی اخذ میشه، کلشان وارد بودجه واحد حکومت میشه. بنابراین تمام ادارات دولتی افغانستان از عواید وزارت فایده‌مند استفاده میکنه، تنها مربوط به خود وزارت فایده‌مند نیست. اگر ما تنها عواید وزارت فایده‌مند را به خود وزارت فایده‌مند اختصاص بدیم، ما میتونیم به هیچ نوع مشکلات پروژه‌های خود را تطبیق بکنیم. بنابراین به همین اساس زیاتر ادارات وزارتخانه‌ای داریم که اونها عوایداتی نیست. به مو اساس است که ما عوایدی که وزارت فایده‌مند خوشبختانه هم عوایداتی است و هم مصرف کننده است. به همین اساس است که بزرگترین خدمات را وزارت فایده‌مند برای هموطنان عزیز ما ارائه میکنه. به طور مثال اگر ما سرک نداشته باشیم و خطوط آهن نداشته باشیم، معدن هایی نداشته باشیم، هیچ نوع فعالیت ما و شما نداریم. نه از لحاظ اقتصادی، نه از لحاظ اجتماعی و نه از لحاظ سهولت‌های زندگی ما و شما. سرک است و خطوط آهن است و معدن هوایی است که ما و شما سهولت‌های بیشتر در زندگی خود دارا میباشیم. به مو اساس است اگر ما فی کیلومتر سرک طورا قبلا اشاره کردیم به $1 میلیون آمریکایی ساخته میشه و هزینهش به $1,00,000 آمریکایی نیاز داریم. اگر به طور مثال از قندهار الی کابل و از شیرخان بندر تا با کابل به چند هزار کیلومتر سرک ما تخریب میشه. اگر نظر بکنیم باز هم ما در اینجا نقص کردیم، در تاوان هستیم. بنابراین در ترازو پولی که اخذ میشه خلاف قانون نیست، از خود قانون داره، مقرره داره. بنابراین هموطنان عزیز ما میتونن که اما باری برشان مشخص شده در فی اقصال طبق نظم قانون اونا رفتار بکنه. هیچ لازم نیست که به اونا 4,000 روپیه وقتی که اینا بار میکنه غیر میرمی، حتی جریمه اینو به 3 لک 4 لک میرسه. از 3 لک بعد 4,000 بتی باز خیانت به کیست؟ باز با دولت افغانستان است. فی اقصال 9 تن مجاز است و بدبختانه امروز هموطنان زمین دریورای عزیز ما، تاجرای عزیز ما و شما در فی اقصال جایی که 9 تن میکنه 15 الی 20 تن اینا بار میکنه. این تخریبی باز وارد میشه سر فرش سرک ما، وزنی که در بالای فرش سرک وجود میاد و در این قسمت اینا توجه نداره که اگر اینا از 9 تن به 15 الی 20 تن انداز میکنه تایرشون استهلاک تایرش زیادتر میشه، استهلاک خود انجین یعنی ماشین موتور زیادتر میشه و اینا رو در نظر نمیگیره. بنابراین خب خلاف قانون رفتار نکنین، اما حق العبوری که 100 افغان است وقتی که موتور وزنش معیار باشه، خلاف مقرره اینو بار کرده نباشه، 100 افغانی تسلیم میکنه. بنابراین میتونه که مسیر خود تردد بکنه و تصمیم جدی رهبری حکومت وحدت ملی من بعد از است که ما تمام ترازوهای خود را فعلا دیجیتال میکنیم، با کامراهای امنیتی وصل میکنیم که هیچ نوع اشخاص اونجا اعمال نفوذ کردن نتونه و از طرف رهبری خود وزارت فایده‌مند سرور روم که ساخته میشه کنترل میشه. وقتی موتور در بالای ترازو میاد از طرف کامراهای امنیتی ما مشخص میشه که موتور با LG نمبر فلانی، وزن تون فلانی، نمبر جواز سیر شمی و مربوط به فلان شرکت، اینا کلشون در وزارت فایده‌مند در دیتای ما ثبت میشه. بنابراین اولین کاری که میکنه باید بار خود تخلیه بکنه. خود شرکت در این دولت مکلف نیست که باش تخلیه کنه، خودشون تخلیه میکنه، طبق قانون وزن خود مشخص میکنه، مسیر خود طی میکنه و جریمه خود را بعد جریمه نقدی از ترازوها از بین میره، جریمه را میبره در بانک میپردازه، چک بانک با کارمند ترازو میتونه مسیر خود سپری کنه. فعلا هم وزارت فایده‌مند با همکاری وزارت محترم عدلیه در بالای قانون که طرح ما داریم در بالای طرح قانونی ما کار میکنه. اگر این شرکت باز هم تخطی قانونی صورت بگیره، بنابراین موتور جواز سیر کلشون قید دولت میشه. دیگه هیچ نوع شرکت مکلفیت نداره که موتور بازم به او باشه. اولین بار جریمه میشه، جریمه میپردازه. دوم بار باز اگه شرکت یا موتور دیگه‌اش که مربوط به شرکت باشه این کار انجام بده، موتورش ضبط دولت میشه که او مال بیت المال خواهم بود که بیت المال از استفاده خواهد کرد. و اگر بار سومی هم باز همین شرکت تخطی قانونی برای بار سوم انجام بده، بنابراین تمام جواز سیر، تمام فعالیتش از افغانستان کنسل خواهم شد. فعلا هم تحت بالای قانون شما کار میکنیم و این که مثلا ما پول میگیریم پول اخاذهای غیر قانونی نیست. وزارت فایده‌مند، رهبری وزارت فایده‌مند طرحی که ما داشتیم با وزارت محترم مالیه که اخاذهای غیر قانونی باید از شهرهای عمومی افغانستان کنترل شود و ترازو که میگیریم ما طبق قانون، طبق مقرره‌ای که ما داریم به خاطر حفاظت از فرش سرک، به خاطر حفاظت از سرمایه ملی کشور خود ما چه میگیریم. اگر شما میخواین مقدار ظلم که به طور مثال ما نمیگیم کسای، من خودم میتونم بگم خائن ملی هستم. به خاطر چی؟ موتور که سواری که ما استفاده میکنم برای 4 نفر مجاز است، ولی من در بالای 5-10 نفر سوار میکنم در یک موتور مسافربری. وقتی ما 10 نفر سوار کردم خیانت ملی به این کردم که ما در بالای فرش سرک خود خیانت انجام دادم.
خود ما میشیم خائن ملی. و هموطنان عزیز دیگه ما که تاجرای ما که در 9 تن مجاز است، اینا 15 20 تن انجام میدن. اینا رو ما بتونیم چی بگویم؟ وقتی که ما اصلاحات خود با وجود نبریم، وقتی ما دلسوزی نکنیم، پس کی قدم میتونه؟ سرک رهبری وزارت فایده میسازه مربوط به شخص جلالت مآب رئیس جمهور، شخص جلالت مآب رئیس اجرایه و وزرا و وکیل صاحبان است، مربوط به اولادای ما شماست که سرمایه ملی ما شماست. بنابراین باید از سرمایه ملی خود ما حفاظت بکنیم. با طور مثال دیگه در شهرهای ما افغانستان در مسیر که سرک‌های ما داره، دهاقین ما مزرعه‌های خود آبیاری میکنه و بعد از آبیاری آب رو کل در بالای فرش سرک اعلام میکنه که یگانه دشمن فرش سرک آب است که به مرور زمان آب در فرش سرک و در قسمت بدنه سرک جا میگیره، متراک به بار وزن توناژ بلند انتقال میکنه، باعث درس‌های طولی و عرضی میشه که تخریب سرک‌های ما رو به وجود میاره و ما باید خود ما اهمیت سرک را بدانیم. به طور مثال دهاقین ما و شما که مصروف مزرعه هایشان است، اگر سرک نداشته باشه فعلا به طور مثال اگر ما یک گونه گندم را در دایکنډی و نورستان انتقال بدیم، شاید 500 افغانی از یک گندم انتقالش بگیره. اگر ما سرک داشته باشیم میتونیم با 50 افغانی انتقال بدیم، مثلا 450 افغانی دیگر ما به خاطر هموطنان عزیز خود به خاطر دهاقین ما توانستیم در این صرف جویی بکنیم. و به طور مثال اونها که مصروف مزرعه هایشان از زردآلوست و انگور شفتالوست هر چی است، میتونن نظر به وقت و زمان کمتر توسط سرک میتونن انتقال بده به مارکت ها و به ولایات و همچنین دسترسی آسان به تعلیم و تربیت و همچنین به صحت که از همه مهمتر صحت است. که بدبختانه امروز با نبود سرک در بعضی از ولایت های ما شما که ما شما دچار هموطنان عزیز ما شما دچار مشکل سرک هستند، زیادترشون خصوصا در بخش ولایت بدخشان ما شما که بدبختانه دسترسی به کلینیک های صحی نداره، نظر به مشکلات در مسیر راه جان خود را از دست میده. بنابراین به می اساس است ما باید اهمیت سرک را درک بکنیم. خود ما اگر اصلاحات را با وجود نبریم بنابراین بسیار مشکل است که دولت بیاره. در هیچ کشور تمام مشکلات به دولت نیست. فعلا به طور مثال دولت افغانستان برای هموطنان عزیز ما بسیار سهولت ها داده. به طور مثال مکاتب رایگان است، قرطاسیش رایگان است، کتابش رایگان است. در کدام کشور است؟ خانه‌ای که ما شما زندگی میکنیم هیچ تکس به دولت نمیدیم. در دیگر کشور که ما شما زندگی میکنیم حتی از فی کیلومتر ما شما از فی متر مربع چقدر اونا تکس میگیره. بنابراین ما باید قدر حکومت خود بدانیم و با حکومت همکار باشیم. چیزی در توان حکومت است به ملت و هموطنان عزیز خود ما همکاری کردیم و همکاری میکنیم و تمام ادارات رهبری حکومت وحدت ملی هدف خدمت است و تمام امکانات که وزارت فایده داره مربوط به دیگر ادارات است و از دیگر ادارات مربوط به فایده است، چون هدف ما خدمت و ایجاد سهولت به هموطنان عزیز ماست. بله، در قسمت برنامه ملی سازی روستایی چه کارهای جدید انجام داده و چقدر تانستین که راه مردم بازتر بسازین تا به مراکز عام منفعت دسترسی بیشتر داشته باشند؟ وزارت فایده در مجموع شوراهای عمومی و کانون مربوط به فایده است و یک اداره داریم به نام اداره سرک‌های روستایی مربوط به وزارت فایده و یک برنامه دیگر داریم تحت شوکات وزارت محترم احیا و انکشاف دهات. آردویشان یک برنامه است، تکمیل کننده‌اش هم دولت ژاپن و بانک جهانی و دولت افغانستان است و وزارت فایده همچنان. کارهایی که اداره سرک‌های روستایی وزارت فایده انجام میده ساخت سرک ولسوالی به ولسوالی است، وصل کردن ولسوالی به ولسوالی و اداره سرک‌های روستایی وزارت محترم احیا و انکشاف دهات ساخت سرک‌های دهات است، قریه و قصبات رو با هم وصل میکنه. بنابراین ما از ادرس وزارت فایده ما از اداره سرک‌های روستایی وزارت فایده ما صحبت میکنیم که برای امسال اداره سرک‌های روستایی وزارت فایده ما 397 پروژه با هزینه 5 میلیارد افغانی را در ولایت‌های مختلف افغانستان ما داریم که زیادتر پروژه های ما در ولایت‌های کم انکشاف و ولسوالی‌های کم انکشاف یافته است که در سال‌های گذشته یعنی ما نداشتیم که یک متر سرک اسفالت اونجا با وجود باشه. بنابراین زیادتر توجه ما اولویت ما در بالای ولسوالی‌های کم انکشاف یافته است که زیادتر پروژه های ما در اونجا تطبیق میشه. میشه در مورد از این بگم که استملاک چی است و چقدر واقعا این مشکل ساز شده برای اینکه بتونن پروژه ها پیشرفت داشته باشه؟ استملاک به طور مثال ما میخوایم که سرک حلقوی کابل برای شما یک مثال بتونیم چون تمام هموطنان عزیز ما به بلدیت داره که وقتی که سرکی که ما میسازیم موضوع مسیر سرک ما توسط انجینرهای سرویر ما مشخص میشه. بناهن به مشخص شدن مسیر سرک ما نباید هموطنان عزیز ما و شما در اونجا گدامخانه و باغ و باغچه و دکان بسازه و وقتی که بدبختانه هموطنان عزیز ما مطلع میشه که این مسیر از این مسیر سرک عبور میکنه اونا عمدن در اونجا یا باغ باغچه و یا خانه میسازد. وقتی که اونا میسازد در قسمت تطبیق پروژه های ما بسیار مشکلات طولانی رو به وجود میاره چون ما نمیتونیم که بدون قانون بدون کدام چی ما بتونیم خانه اونا رو تخریب بکنیم. رضایت شخص شرط است
چون مالک جایداد است و بناهن اگر اونا برای ما اجازه نده که ما بتونیم که سرک خانهشان را تخریب بکنیم و در مقابلشان سرک بسازیم، بناهن بسیار مشکل است که ما بتونیم استملاک بکنیم. و اداره و کمیته محترم استملاک و کمیسیون محترم استملاک با ما همکاری خود داره. باز هم اگر هموطنان عزیز ما داریم در بخش سرک حلقوی کابل، بخش اولش هموطنان عزیز خود داشتیم که از 1 متر سرک خود به هیچ وجه با هیچ هزینه آماده نبودن که اینا باید اینا تخریب شوه و از بالای زمینشان سرک عبور بکنه. و این ما باید درک بکنیم وقتی که یک سرک در یک منطقه وجود نداشته باشه، هزینه و یا قیمت خانه و سرک و باغ و باغچه و دکانش بسیار پایین است. وقتی که ما سرکی که میسازیم از بالای خانهشان، قیمت هر چی که از چند برابر میشه، سهولت های بیشتر برشون با وجود میاد. و ما اساس است که هموطنان عزیز ما باید توجه بیشتر در قسمت همکاری با استملاک داشته باشه که ما بتونیم اونا رو استملاک بکنیم. اگر 1 متر زمینش در قسمت سرک میره و یا نیم مترش میره یا 5 مترش میره، بنابراین با دولت افغانستان همکار باشه که ما بتونیم به خاطر سهولت خودشون ما در اونجا کار بکنیم. و استملاک زیادتر دونارای ما در قسمت استملاک پول نمیپردازه، بالخصوص بانک جهانی. یک سرک ما داشتیم از سرک کمپانی الا برچی یک سرک بود وصل میشد. خب در این قسمت وزارت فاید آمد، چون اگرچه مربوط به وزارت فاید آمد نیست، وزارت فاید آمد چون قبلا ما اشاره کردیم امکاناتی که وزارت فاید آمد داره مربوط به تمام ادارات دولتی افغانستان است. بنابراین وزارت فاید آمد من حیث همکار با شورولی محترم کابل و با رضایت اونا ما آماده بودیم که برشان سرک را از بودجه بانک جهانی بسازیم، ولی هموطنان عزیز ما در قسمت استملاک همکاری نکرد، چون بودجه مخصوص دیگری ما نداریم که در قسمت او بپردازیم. بنابراین وقت همکاری نکرد، پروژهشان ماندن. بانک جهانی دیگه در قسمت استملاک برشان همکاری نکردن، بنابراین ضربه اجباریشون باز بر مردم ما وارد شد. پولی که وزارت فاید آمد برشان پرداخت کرده بودن که سرک کمپانی را با سرک دشت برچی وصل بکنن که از قسمت 20 متری سرک 20 متر است، بنابراین به اساس سرک پلان شده 20 متر، خانه ساخته شده در قسمت شروعش 20 متر است و آماده 15 متر شده، 4 متر شده، بنابراین حتی به 3 متر رسیده. وقتی که اونا در این قسمت همراه ما کار نباشه، بنابراین بسیار دچار مشکل خواهیم بود که ما بتونیم پروژه‌های خود را تطبیق کنیم. مشکلات دیگه فراراه وزارت فاید آمد چه است؟ مشکلات عمده دیگه که ما داریم در قسمت امنیت است که زیادتر پروژه های ما در نقاط مختلف کشور، شهرهای و مختلف کشور در قسمت کوهستان ها هستند که از لحاظ امنیت اگر مردم با ما همکار نباشند، بنابراین بسیار مشکل خواهم بودن که مجموعاً ما میتونیم که در قسمت استملاک مشکلات های خاص خود در وزارت فاید آمد و یکم در قسمت تامین امنیت و از دیگر لحاظ ما فعلا هیچ مشکل نداریم. و یک چیز دیگه هم باید هموطنان عزیز ما متوجه باشند که پروژه هایی که از طرف پارلمان برای وزارت فاید آمد داده شده که هر سال ما باید طبق پروژه هایی که برای ما به حیث کتاب داده شده باید برایشان بودجه داده شده و کد داده شده، ما باید به پروژه های خود کارایشان را آغاز بکنیم. و پروژه های فعلی وزارت فاید آمد از طرف پارلمان داده شده، یعنی حقیقتا حجمش بی‌نهایت زیاد است در بالای کارمانده وزارت فاید آمد. به طور مثال فعلا ما 8 تیم سرور ما در ولایت های مختلف کشور مصروف سروی است و زیادتر پروژه هایی که وارد شده تا هنوز سروی نشده و حتی باید وزارت فاید آمد توجه بیشتر به این داره و جناب یاریس پلانی که در سال آینده ما داریم تمام پروژه ها را در قسمت اولویت بندی میشه که ما بتونیم نظر به وقت و زمان مشخص بتونیم که برینی وقت سرویش تکمیل میشه، این وقت رضاینش است، این وقت مراحل تدارکاتیش است، این وقت آغاز با کارش است. ولی فعلا بدبختانه حجم پروژه هایی در بالای وزارت فاید آمد داده شده بی‌نهایت زیاد است. بنابراین از شروع سال تا حالا هیچ انجینرای سرور و دیزاینر ما یک روز فرصت ندارم که در کنار فامیلشون باشن. 24 ساعت در ولایت‌های مختلف کشور و در ناامنی هاست که زیادترشان اختطاف شدن، زیادترشان هم به شهادت رسیدن. بله، آیا برنامه های تون به خاطر از اینکه بودجه جدید برای وزارت فاید آمد تخصیص داده شود دارین؟ پروژه های ما در هر سال شامل پلان میشه در جریان سال. پیش از اینکه سال به ختم برسه پروژه های پلانی ما نظر به خواست مردم و نظر به بزرگان قومی و وکلای ولایت اینا بر وزارت فاید آمد داده میشه و اینا رو ما شامل پلان میسازیم. وقتی شامل پلان ساختیم این پلان خود را ما من حیث کتاب روان میکنیم به پارلمان کشور، به نماینده مردم. بنابراین نماینده های مردم در اون تصمیم میگیره که در کدام ولایت کدام پروژه باید شامل پلان بودجه شود، کدامش نشود. تصمیم را بعدا پارلمان میگیره.
بودجه های ما کاملا فعلا هم آماده است. در پلان ما ریاست پلان پالیسی وزارت فاید ما آماده ساخته، بنابراین فرستاده میشه به پارلمان و پارلمان در اونجا تصمیم میگیره که کدام پروژه های ما را میکشه، کدام پروژه ها را میگنجانه و کدام پروژه های جدید دیگر اضافه میکنه و طبقی که اونها اضافه کردن قیمتایشان مشخص است، کدش مشخص میشه از طرف پارلمان که وقتی پاس شد بنان به وزارت می و وزارت محترم مالیه در قسمت بودجهش با ما همکاری میکنه. بله، تشکر از حضورتان آقای روحانی در بحث امروز برنامه آغاز روز. و بیننده های عزیز ممنونم از همکاری شما. هم تا حال برنامه در همینجا به پایان رسید. خداوند نگهدار.